دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. دیگه تا رسیدم به خونه هیچ حرفی نزدم. سر شام بود که رسیدیم. زبیده خانم با دیدن من کنار شوهرش رو ترش کرد و غرغر کنان گفت: معلوم هست کجایی؟ از وقتی رفتی عباس 1000 بار اسم تو برده. همه رو کلافه کرد دیگه. رباب تازه شامشو برده. سهم شام تو بردار و برو بالا پیشش. دانیالم سر میز بود. با وقاحت سر زده بود به صورت رنگ پریده من. جوری ازش ترسیده بودم که نمیتونستم از سر جام تکون بخورم. آقا حجت تشری به دانیال زد و گفت: تو مگه خونه سبا نداری؟ پس چرا جدیدم 20 شاری اینجایی؟ با قدمای لرزون به سمت آشپزخونه رفتم. صدای اعتراض زبیده خانم اما به گوشم رسید که میگفت: وا، چی کارش داری حجت؟ بچه اومده یه لقمه غذا بخوره. دانیال با سرخوشی گفت: مراسم خواستگاری رو هماهنگ کردم. فردا شب ساعت 8 شب. یه شبم شما باید دعوتشون کنید. فقط جایی که این پسر نباشه آبرومونو ببره. با بغض رفتم بالا. عباس داشت شام می‌خورد و من اونقدر خسته بودم که ترجیح دادم بدون خوردن شام برم بخوابم. اما چه خوابی؟ اونقدر فکر و خیالات آشفته تو سرم بود که خوابیدنو برام سخت کرده بود. چشمام که میرفت رو هم انگار وارد یه کابوس می‌شدم. فردای اون روز از اول صبح زبیده خانم در تکاپوی خواستگاری بود. شوهر ربابه که تو باغ کار میکرد و فرستاده بود از چند تا شیرینی فروشی معروف شهر شیرینی بخره تا زبیده خانم تست کنه و در نهایت بهترین شیرینی رو انتخاب کنه. خودش هم مدام تو اتاقش داشت لباسای جور و جورش رو امتحان میکرد و هر از گاهی هم از من که بی‌حوصله روی مبل نشسته بودم و یک کتاب الکی ورق میزدم نظری میپرسید. دروغ چرا؟ از حسادت داشتم خفه میشدم. داشتم واسه دانیالی زن میگرفتن که من روزی فکر میکردم نامزد منه و مدام تو سرم صدایی میگفت اینا تو رو لایق پسر مهندسشون ندونستن. تو رو گرفتم واسه پسر شیرین عقلشون تا عمر داریم باید همچین مردی رو تحمل کنی. دخترها مشغول بحث کردن سر مدل مو و آرایش صورتشون بودن که زبیده خانوم با اخمای درهم وارد سالن شد و گفت: مینا تو گردنبند یاقوت منو ندیدی؟ به این کت و دامنم خیلی میاد. مینا شونه‌ای بالا انداخت و گفت: نه، من چیکار گردنبند تو دارم؟ زبیده خانوم برگشت تو اتاق و چند دقیقه بعد کلافه اومد بیرون و ربابه رو صدا زد. ربابه که نفس اون بالا اومد، زبیده با خشم گفت: طلاهای من نیست ربابه. اول فکر کردم فقط گردنبند یاقوتمه، ولی چند تیکه از طلاهای ارثی مادرم هم نیست. کی در نبود من رفته تو اتاقم؟ ربابه با طعنه نگاهی به من انداخت و گفت: والا خانم، من 15 ساله پیش شما کار میکنم. کی دیدید تو این خونه چیزی گم بشه؟ ببینید کی تازگی آمده تو این خونه. اونو سوال جواب کنید. با تعجب نگاش کردم. علنا داشت به من تهمت میزد. واسه همین حق به جانب گفتم: چی میگی ربابه؟ میفهمی به کی داری تهمت میزنی؟ من عروس این خونم. چرا باید همچین کاری کنم؟ زبیده خانم اما با شک و تردید نگام کرد. بغض گلومو گرفت و گفتم: من دزد نیستم. برید اتاق وسایلمو بگردید. اگه چیزی پیدا کردید بعد هرچی شما گفتید. زبیده خانم کلافه نفس عمیقی کشید و گفت: بسه، نمیخوام چیزی بشنوم. لابد خودم گذاشتم جایی یادم نیست. یکیتون بیاید کمکم. مینا، پاشو بیا ببینم. پوری، تو هم بیا، شاید جایی گذاشتم که حواسم نیست. با پاهای لرزون دنبالش رفتم، اما اونقدر هول کرده بودم که هر کسی منو با اون حال و روز میدید فکر میکرد من واقعا طلاها رو برداشتم. وارد راهروی اتاقشون که شدم یه دفعه یاد روز اومدن توران افتادم. وقتی رفتم برای شربت بیارم رفته بود تو اتاق زبیده خانم. بعدم کیفشو آخ توران، اگه کار اون بود بیچاره میشدم. کافی بود زبیده خانم بفهمه. از شدت اضطراب تمام بدنم میلرزید. همراه مینا و زبیده خانم اتاقو زیر و رو کردیم، اما خبری از طلاها نبود. زبیده خانم میگفت 2 تا گردنبند که یکیش یادگار مادرشه و 2 تا انگشتر عتیقه از بین طلاهاش گم شده و من شک نداشتم کار تورانه. این عادت زشت و از بچگی داشت. گاهی از پر چادر ننه دزدکی پول برمی داشت و بعدم مینداخت گردن من احمقو بگو که بهش اعتماد کردم. گفتم سنش رفته بالا، شوهر کرده، قطعا درست شده. اونقدر حالم بد بود که زبیده خانم متوجه شد. مشکوک نگاهی بهم انداخت و گفت: پوری، چرا رنگت عین گچ دیوار شده؟ چیزی شده؟ چیزی میدونی؟
به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم من چیزی نمیدونم. اما از اینکه ربابه بهم تهمت زده خیلی ناراحت شدم. یعنی هول کردم. ترسیدم شما باور کنید. سیما وارد اتاق شد و گفت پیدا نشد. نه، انگار آب شده رفته تو زمین. اگه بحث یادگاریای مادرم نبود اصلا مهم نبود. حالا امروز خواستگاری دانیال نمیخوام اوقات هممون رو تلخ کنم. از این خونه که بیرون نرفته. پیدا میشه به هر حال. سری تکون دادم و با پاهای لرزون رفتم تو اتاقم. وارد اتاق که شدم حس کردم وسایل به هم ریخته است و تازه فهمیدم که زبیده خانم واسه چی منو مینا رو برد تو اتاقش. حتما منو برده بود تا ربابه و سیما در نبود من قبل از اینکه بتونم برم داخل اتاقم و احیانا طلایی که برداشتم و قایم کنم بیان اتاقم رو بگردن. با گریه نشستم رو تخت. اگه میفهمیدن کار تورانه آبروم میرفت. ساعت 7 بود که دانیال اومد خونه. کت و شلوار کرم رنگی پوشیده بود و حسابی به خودش رسیده بود. بوی عطر تلخش کل خونه رو گرفته بود و هر بار چشمش به من میافتاد واسم چشمک میزد. من اما بی تفاوت به این کارای زشتش داشتم به مراسم عقد سوری خودمون فکر میکردم و چقدر دلم میخواست یه جوری این مراسمو به هم بزنم. اما نه قدرتشو داشتم نه جرأتشو. عباسم توی حال هوای خودش سرگرم بازی کردن بود. زبیده خانم عباسو به من سپرد و همگی از خونه بیرون زدن. ربابه هم به عادت همیشه زود رفت و آلونک ته حیاط کنار شوهرش. بعد از رفتنش من موندم و عباسی که تازه قرص خورده بود و کم کم داشت خوابش میبرد. اینقدر بی‌حوصله بودم که در نبود اهالی خونه سرکی به اتاقاشون زدم. وارد یکی از اتاقای طبقه پایین شدم. کمی که نگاه کردم تازه فهمیدم بخشی از وسایل دانیال تو اون اتاقه. برام جالب بود. با اینکه خونه مجردی داشت و مستقل زندگی میکرد اما یه اتاق مخصوص هم اینجا داشت. از لابلای کتاب و دفترایی که تو کمد بود چند تا کتاب و دفتر بیرون کشیدم و مشغول ورق زدن شدم. کتابا بیشتر درسی بودن و حدس می‌زدم واسه دانشگاهش باشه. چون هیچی ازشون سر در نمی آوردم. اما یکی از دفترایی که لابلای کتابایی که کشیده بودم بیرون خیلی واسم جلب توجه کرد. دفتری بود که مشخص بود بارها و بارها باز و بسته شده. اینو از لبه‌های جلدش و کاغذای پف کردش متوجه شدم. بازش کردم که ای کاش هیچ وقت بازش نمی‌کردم. عکسایی از زنای نیمه برهنه داخلش بود. بعضیا قدیمی‌تر و بعضیا جدیدتر. با دیدنش حالم لحظه به لحظه بدتر می‌شد و برام سوال بود چطور اینا رو گذاشته تو اتاقی که ممکنه هر کدوم از اعضای خانواده‌اش وارد اونجا بشن و یه وقت اینا رو ببینن. نمیدونم. شایدم کسی اجازه نداشت وارد اتاقش بشه. هرچی بود با ترس و لرز همه چیزو سر جاش گذاشتم و سری از اتاق بیرون زدم. قلبم تون تون میزد و کف دستم عرق کرده بود. اونقدر ترسیده بودم که سری رفتم تو اتاق و در رو قفل کردم و روی تخت دراز کشیدم. موندن توی اون خونه با وجود دانیال و رفتاری عجیب و غریبش و اون عکسای دلهره آور حماقت بود. شب از نیمه گذشته بود وقتی اهل خونه با روی خندون برگشتم به خونه. سر و صدای پایین وسوسم کرد که سرکی بکشم. صدای سرخوش دانیال به گوشم رسید که میگفت دیگه هر کسی نمیتونه از یه مهندس خوش‌تیپ بگذره مادر خانم. زبیده خانومم با شوق میگفت الهی قربون قد و بالات برم. انشالله خوشبخت بشید. حالا مهمونی آخر هفته رو چیکار کنیم؟ باید غذا از بیرون بگیریم. یکی رو هم باید کمکی بیارم تا به ربابه و ناهید کمک کنه خونه رو برق بندازن. آخه خیلی فرصتی نمونده. دانیالم سرمستانه میخندید. پس به این دختره نون مفت میدید واسه چی؟ اونو بگیرید به کار. آقا حجت اما با صدایی که معلوم بود عصبانیه گفت درست حرف بزن دانیال. پوری عروس این خونه است. عین الهه. باید بهش احترام بذاری. دانیال اما بی حوصله و بی تفاوت گفت عباسو چی کار میکنید؟ من نمیخوام تا قبل از عقد خانواده الهه ببیننش. به این دختره حالی کنید روز مراسم با عباس یه جایی گم و گور بشن. دوباره صدای آقا حجت اومد. کجا برن؟ انگار وضعیت برادرتو نمیدونی دانیال. عباس و پوری همینجا میمونن. پایینم نمیان. کسی هم متوجه حضورشون تو خونه نمیشه. اینجوری خوبه آقا دانیال. من تو تموم این سالها تلاش کردم همتون عباسو به عنوان عضوی از این خانواده قبول کنید. اما صدقه سر خطاها و خودخواهی‌های مادرتون شما روز به روز ازش دورتر شدید. الانم حرفی نیست. نمیخوای خانواده نامزدتون رو ببینن باشه. ولی بعدش من نمیتونم عباسو از زنت مخفی کنم. خود شرایط برادرتو براش توضیح بده. بحث بین آقا حجت و دانیال بالا گرفت و
من با دلی پر از غصه عقب رفتم و برگشتم تو اتاقم. فردای اون روز از صبح زود زبیده خانم افتاده بود دنبال پیدا کردن طلاهاش. منم دل تو دلم نبود تا راهی برای رفتن به خونه توران پیدا کنم و طلاها را هر جور شده ازش پس بگیرم. حوالی 10 صبح بود که آقا حجت میخواست بره سر کار. سری دویدم تو حیاط و ازش خواستم منو هم ببره پیش توران. واسه اینکه مخالفت نکنه هم گفتم چون توران حامل است و سری قبل که دیدم یکم ناخوشه دلنگرانشم. واسه همین میخوام برم بهش سر بزنم. آقا حجت هم انگار دلش نیومد بهم نبگه. در واقع تو اون خونه رفتار آقا حجت با من و عباس از همه بهتر بود. دخترا که کلاً عباس رو نادیده میگرفتن و با منم برخورد زیادی نداشتن. یا دانشگاه بودن یا سرشون گرم دوستاشون بود. زبیده خانومم فقط خوشحال بود که شهر درد سرای عباس از سرش کم شده و یکی هست که هوای عباس رو داشته باشه. این وسط فقط آقا حجت بود که گاهی حال خودم رو میپرسید و بهم توجه میکرد. البته گاهی. ماشین که جلوی در خونه توران نگه داشت از آقا حجت خواستم بره و عصر بیاد دنبالم. توران با دیدنم تعجب کرده بود چون خیلی وقت نبود که بهش سر زده بودم. خدا رو شکر شوهرش خونه نبود و راحت میتونستم باهاش حرف بزنم. همین که وارد اتاقشون شدم بی مقدمه رو بهش گفتم توران بیار طلاهای زبیده خانومو بده. به خدا بفهمن آبروی من میره. آخه چرا همچین کاری کردی؟ توران یهو با حرص گفت طلا؟ کدوم طلا؟ چی میگی واسه خودت پوری؟ اش نشست روی گونم. دست تورانو گرفتم و با گریه گفتم نکن توران. تو رو خدا دروغ نگو به من. اون روز اومدی خونه آقا حجت منو فرستادی واسه شربت بیارم. وقتی برگشتم تو اتاق زبیده خانوم بودی. حالا هم طلاهاش گم شده. میگه عتیقه بودن و یادگار مادرش بودن. همه جا رو زیر رو کرده اما چیزی پیدا نکرده. به خدا بفهمه که من خبر دارم کجاست آبرومون میره. هرچی برداشتی بیار بده بهم. منم میذارم یه جا که اصلا شک نکنن. به خدا کاری میکنم که اصلا کسی نفهمه کار تو بوده. توران رو ترش کرد. اومدی به من تهمت دزدی میزنی؟ تو چطور خواهری هستی؟ درسته نداره بدبختم ولی دوست که نیستم. نه. توران به این راحتی طلاها رو پس نمیداد. کمی فکر کردم و یه دفعه از جا بلند شدم و گفتم خیلی خوب. من که میدونم دست توه. تو باز حرف خودتو بزن. توران من پامو از این خونه بذارم بیرون دیگه خواهری به اسم توران ندارم. نه دیگه بهت سر میزنم نه حال روزت واسم مهمه. حتی خونه‌ای که قراره به نامم بزنن هم در اختیار شما نمیذارم. حالا خودت بشین و فکر کن ببین 2 تیکه طلا ارزش از بین رفتن رابطه ما رو داره یا نه. اینو گفتم و با حرص از اتاقش بیرون زدم. با قدمای آهسته به سمت در حیاط میرفتم به امید اینکه توران پشیمون شه و طلاها رو بیاره. درست دم در حیاط بودم که صدای خفه توران به گوشم رسید. هوای ساپوری. سر جا ایستادم. توران نزدیکم شد و کیسه پارچه قرمز رنگی رو به سمتم گرفت. کیسه رو گرفتم و بازش کردم. 2 تا گردنبند، 3-4 تا انگشتر و چند تا گوشواره. از تعجب دهنم باز مونده بود. زبیده خانم متوجه گم شدن خیلی از طلاهاش نشده بود چون احتمالاً میزان طلاهاش خیلی زیاد بود. با حالی خراب گفتم این چه کاری بود کردی توران؟ نگفتی میفهمن؟ نگفتی به من شک میکنن؟ شوهر کردی داری مادر میشی ولی دست از این کارا نکشیدی؟ قبلا بزرگترین خلافت برداشتن چند قرون پول از پر چارقد ننه بود. نه دیگه در این حد. اما در کمال تعجب دیدم توران به جای پشیمونی دست پیشو گرفت که پس نیفته و حق به جانب گفت لازم نکرده منو نصیحت کنی. به جای اینکه پشت منو بگیری و بزنی تو دهن هر کی بهمون تهمت میزنه یه کار بلند شدی اومدی از من حساب پس میگیری. اصلا حیف من که میخواستم بهت خوبی کنم. بدبخت من اینا رو برداشته بودم واسه خودت. گفتم 4 صباح دیگه اینا بدون یه پاپاسی پرتت میکنن از خونشون بیرون. لااقل یه پسندازی چیزی داشته باشی. در برابر چرت و پرتایی که گفته بود سری به نشونه تأسف تکون دادم و با حرص از خونه توران بیرون زدم. توران همیشه همین جوری بود. حسود، حق به جانه، پررو و پرتوقع. اشتباه کرده بودم که فکر می‌کردم بعد از ازدواج کردن و حامل شدنش درست شده. با قدمای بلند از اون محله بیرون زدم. حافظم واسه آدرسیابی بد نبود. اما اونقدر هم خوب نبود که بتونم تا خونه برم. همون 2 باری که اومده بودم تا حدودی مسیر رسیدن به خیابون اصلی رو یاد گرفته بودم. اما اینکه چطور از خیابون اصلی به خونه آقا حجت برم و نه، بلد نبودم. از خونه‌شون فقط اسم یه خیابون و یه کوچه رو بلد بودم.
اما جرئت نداشتم سوار ماشینایی که برام بوق می‌زدم بشم. تو دلم مدام تورانو فحش میدادم که با استوبانی حال و روزم شده بود. کیسه طلاها رو هم زیر بغلم گرفته بودم و با ترس و لرز تون مسیر نامشخصی رو میرفتم. مدامم سرمو میچرخوندم و اطرافمو میپاییدم. از ترس اینکه کسی از پشت هم نزدیک بشه و طلاها رو ازم بگیره، اصلا حواسم به جلوم نبود. تک و توک ماشینایی برام بوق میزدن، اما اهمیتی بهشون نمیدادم. صورتم خیس اشک شده بود و خودمم نمیدونستم علت گریم چیه. شاید به خاطر کار توران. شایدم به خاطر ترس اینکه هیچ جا رو بلد نبودم و نمیدونستم خودمو چطور به خونه برسونم. تو حال هوای خودم بودم و داشتم به مسیر نامعلوم ادامه میدادم که یه دفعه مرد قد بلندی از پیچ یک کوچه جلوم ظاهر شد. و تا به خودم بیام کنترلمو از دست دادم و برای جلوگیری از برخورد با اون مرد پام پیش خورد و محکم زمین خوردم. آخی از درد گفتم و با همون حال خرابم اول چنگی به کیسه طلاها زدم و برش داشتم و غرغر کنان گفتم: کوری مگه آقا؟ یه صدای از خودت در بیار وقتی وارد خیابون میشی. یهو عین جن جلوی آدم ظاهر میشی، خب آدم میترسه. دستی به مچ پای دردناکم کشیدم و سرمو بالا گرفتم. مرد کزایی عین مجسمه جلو ایستاده بود و به غرغر کردنم میخندید. نگاه تند و شاکی منو که دید جلوی خندشو گرفت و دستشو به سمتم دراز کرد. ببخشید خانم جوون، من معذرت میخوام که شما داشتی پشت سرتو نگاه میکردی و منو با این هیکلم ندیدی. رو ترش کردم و بدون اینکه دستشو بگیرم به کمک دیوار از جام بلند شدم. من شما رو ندیدم. شما هم چشمات مشکل داشت. نباید خودتو میکشیدی عقب. دلم میخواست تمام حرص و خشممو سر اون مرد غریبه خالی کنم. مرد با لبخند گفت: بله، شما حق دارید. من معذرت میخوام. اگه جایی تشریف میبرید من ماشین دارم. میتونم به جبران اشتباهم شما رو برسونم. نگاه بعدی بهش انداختم و انگار همون نگاه کار دستم داد. همون اولین نگاه. صورت کشیده و استخونی داشت و چشمای عسلی رنگ مهربونی که تو روشنایی یه روز اولین چیزی بود که به چشم می اومد. ابروهای پر و روشن، بینی و استخونی و رد زخم عمیقی که روی چونش بود، انگار تو همون نگاه اول مسخم کرد. جوری که خودمم نفهمیدم چند ثانیه است به صورتش خیره شدم. انگار اون لحظه فراموش کرده بودم من کیم. یه دختره به قول زبیده خانم دهاتی که لیاقت نداشتم زن پسر مهندسش بشم و منو واسه پسر شیرین عقلشون لقمه گرفته بودن. با صدای سرفه یه مرد جوان به خودم اومدم. ضربان قلبم بالا رفته بود و از شدت هیجان کف دستم عرق کرده بود. با خودم گفتم: خاک تو سرت پوری. خیر سرت مثلا شوهر داری. حالا درسته شوهرت از شوهری کردن هیچی بلد نیست، اما به هر حال محرم یه نفری. پس باید مراقب نگاه و رفتارت باشی. به سختی نگاهمو از روی اون چشمای عسلی گرفتم و بی توجه به درد مچ پام از کنارش رد شدم. نمیخواستم و نمیتونستم یه لحظه دیگه بمونم و نگاش کنم. چشماش انگار آدم و جادو میکرد. هنوز چند قدمی دور نشده بودم که صداشو شنیدم: خانم. نتونستم نشنیده بگیرم صداشو. انگار جادویی تو کلامش بود که سست میکرد تنمو. سر جا ایستادم. به سمتش که برگشتم دیدم که با چند قدم بلند خودشو به هم رسوند و کیف دستیمو جلوم گرفت و با محبت گفت: جا گذاشته بودید. دست دراز کردم و کیفو ازش گرفتم و زیر لب سرسری تشکری کردم. مردم و انگار دست بردار نبود. سری سد راهم شد و گفت: اگه جایی میرید من میتونم برسونمتون. قول میدم مزاحمت ایجاد نکنم واسهتون. پاتون. با این پاتون نمیتونید پیاده برید. راست میگفت. پام پیش خورده بود و دردش مجبورم کرده بود زیاد وزنم و روش نندازم و کمی لنگ بزنم. نگاش کردم. اختیار نگاهم دست خودم نبود اصلا. حتی اختیار کلامم هم دست خودم نبود. وگرنه قبول نمی کردم و سوار ماشینش نمی شدم. جلوتر از من رفت و در عقب و واسم باز کرد. حالم یه حال عجیبی بود. 2 صدا تو سرم در حال جنگیدن بودن. صدای اول می گفت: تو شوهر داری پوری. این کار دقیقاً نارو زدن به اونه. اما صدای دوم می گفت: کدوم شوهر؟ عباس که شوهر نبود. فقط یه بچه بود و منم یه اسباب بازی واسه سرگرم کردنش. ما نه حرف مشترکی با هم داشتیم، نه حتی خاطره مشترکی. بوی عطر تلخ مرد انگار دلهرمو کمتر کرده بود. با خودم گفتم من که کار خطایی نکردم. فقط سوار ماشین شدم تا خودمو به خونه برسونم. آخه از اونجا تا خونه ما خیلی راه بود. با صدای لرزونی اسم خیابون و کوچه رو بردم و گفتم:
شما این آدرس رو بلدید؟ مرد جوان سری تکون داد و گفت بله بلدم. اتفاقا خودمم همون حوالی کار داشتم. سری تکون دادم و زیر لب تشکر کردم. آخ که چقدر سخت بود گرفتن نگاهم از چشمای عسلی رنگ و جادویی اون مرد که از آینه جلو مدام نگام میکرد. به سختی سرمو به سمت خیابون چرخوندم و مدام تو دلم میگفتم تو شوهر داری پوری. اصلا این رفتار و این نگاه چه معنایی داره؟ تهش که باید بری تو اون خونه کذایی و بشی اسباب سرگرمی عباس و وسیله‌ای برای رفع عقده‌های دانیال. دستمو مشت کرده بودم و تلاش میکردم جلوی خودمو بگیرم و دوباره خیره نشم تو اون چشمای عجیب و غریب. کمی که گذشت مرد جوان به حرف اومد. اسمم محمده و 26 سالمه. شما به نظر خیلی کم سن و سال میایید. خونتون تو این محله است. نباید جوابشو میدادم. اصلا درست نبود. اما زبونم بی اختیار چرخید و جوابشو دادم. نه، اینجا خونه خواهرمه. داشتم برمیگشتم خونه خودمون. ابروی بالا انداخت و گفت خونه خودتون بالا شهر و خونه خواهرتون پایین شهر. جالبه. لبخند نصف نیمه‌ای زدم و سکوت کردم. اما با تمام وجودم دلم میخواست باهاش حرف بزنم و بیشتر ازش بفهمم. حالم واسه خودمم غریب بود. همچین حسی رو تو عمرم تجربه نکرده بودم. حتی زمانی که واسه اولین بار دانیالو دیده بودم بازم این حس رو نداشتم. مدام لبمو گاز میگرفتم تا دیگه حرفی نزنم. از اون محله که دور شدیم محمد نیم نگاهی بهم انداخت و گفت اسمتو نگفتی. زمزمه کردم پوران، اما پوری هم صدام میکنن. لبخندی زد که دست و پاهام شل شد با دیدنش. چاله گونه داشت. اصلا انگار خدا برای خلق این بشر زیادی وقت گذاشته بود. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که گفت چه اسم قشنگی، شبیه اسم شاهزاده های قجری. چند سالته پوران خانم؟ اولین نفری بود که اسممو اینقدر قشنگ میگفت. نفس عمیقی کشیدم و گفتم 14 سال. کم کم میرم تو 15. آهانی گفت و کم کم سوالاتش شروع شد. از اینکه کلاس چندمم، چند تا خواهر برادر دارم، پدرم چیکار است و از اینجور سوالات. نمیخواستم حقیقت زندگیمو واسش بگم. تو همش همین یه بار این مردو میبینی. پس لزومی نداره همه چی رو راست بگی. واسه همین خودمو به عنوان دختر آقا حجت معرفی کردم. دختر یه تاجر ثروتمند که 2 تا برادر و یه خواهر داره. خواهرش عاشق کارگر آقاش شده و تن داده به زندگی تو پایین شهر و خودش هم عاشق درس و کتاب و مدرسه است و میخواد معلم بشه. بابت دروغایی که میگفتم به شدت عذاب وجدان داشتم، اما خودم آروم میکردم که راست و دروغ حرفای من برای مردی که نگاهش انگار جادو میکرد فرقی نداشت. تا وارد کوچه شدیم دیگه نذاشتم آدرس دقیق و یاد بگیره و سری گفتم میشه همینجا نگه دارید؟ داداشم ببینه برام بد میشه. چشمی گفت و اول کوچه نگه داشت. بعدم برگشت سمتم و با لبخندی که قند تو دلم آب میکرد گفت اگه بگم دوست دارم بازم ببینمت نظرت چیه؟ با این حرفش ناراحت چنگی به کیفم زدم و کیسه طلاها رو تو مشتم گرفتم. کاش میتونستم بهش بگم این نهایت آرزوی منه. اما به سختی زبون به دهن گرفتم و بی حرف در ماشین رو باز کردم و با عجله پیاده شدم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. کاش جای دیگه‌ای و به شکل دیگه‌ای دیده بودمش. کاش من واقعا دختر آقا حجت بودم و سرم گرم درس و کتابم بود، نه زن پسر شیرین عقلش. وقتی رسیدم جلوی در خونه با دقت به اطرافم نگاه کردم. وقتی از دور ماشین محمدو دیدم فهمیدم این مرد قرار نیست به این راحتی دست از سرم برداره. کیسه طلا رو زیر لباسم مخفی کردم و زنگ خونه رو زدم. کمی بعد شوهر رباب خانم که اسمش آقا تورا بود در رو واسم باز کرد. با دیدن من اخ می‌کرد و گفت شمایید خانم؟ آقا گفتن تا از پیش خواهرتون میمونید که. بی جواب گذاشتمش و با قدمای سست وارد خونه شدم. کاش نرفته بودم دیدن توران. کاش بی موقع از خونش بیرون نمیزدم. کاش محمدو نمیدیدم. اصلا چطور ممکن بود آدم با یه نگاه دلباخته بشه؟ اما شده بود. تصویر چشمای مهربون اون مرد لحظه ای از نظرم بیرون نمیرفت. سرکی تو سالن کشیدم. صدای حرف زدن دخترها از انتهای سالن میومد. یواشکی و بدون صدا رفتم بالا. باید طلاها رو جایی بین وسیله‌های عباس مخفی می‌کردم تا بعداً برداشتنشو بندازم گردن عباس بیچاره. چی کار می‌کردم؟ دیواری کوتاه‌تر از عباس پیدا نکرده بودم واسه اینکه گردنش بندازم. وقتی رسیدم طبقه بالا، عباس داشت ماشین بازی می‌کرد و مدام خودش رو تکون میداد. تا منو دید با صدای بلندی گفت: سلام پوری، کجا بودی؟ اهمیتی بهش ندادم.
انگار حس دلسوزیم یهو پر کشیده بود و رفته بود و بدتر از اون ازش بدم میومد. از اینکه اسمش رو هروش بود بیزار بودم. کمی تو اتاق عباس گشتم اما نمیشد طلاها رو اونجا بذارم. قطعا شک میکردن که کار منه. کلافه و گیج رفتم تو اتاقم. باید فکری به حال طلاها میکردم. در نهایت مجبور شدم کیسه طلاها رو بندازم زیر تخت عباس. به هر حال هر چند وقت یک بار رباب اتاقا رو جارو میزد و کیسه رو پیدا میکرد. واسه اینکه کسی شک نکنه طلاها رو با کیسه‌اش گذاشتم لای یکی از لباسای عباس و گذاشتمش زیر تختش. من اما انگار دیگه اون پوری سابق نبودم. احساسات زیادی تو وجودم بود. عشق، ترس، عذاب وجدان، احساساتی که انگار با هم در جنگ بودن تا ببینن کدومشون پیروز میشن. 2 روز بعد از اون ماجرا وقتی داشتم با عباس سر و کله میزدم تا بره حمام، رباب خانم جارو به دست وارد اتاق عباس شد. از اضطراب و نگرانی داشتم دیوونه میشدم. همش میگفتم اگه بفهمن کار توران بوده آبروی من میره و دیگه بهم اعتماد نمیکنن. دست عباسو گرفتم و کلافه گفتم 1 هفته از حموم نرفتی عباس. اگه به حرفم گوش ندی دفتر نقاشی‌ها و مداد رنگیاتو ازت میگیرم و عباس خودشو عقب کشید و داد زد. نمیرم. حموم نمیرم. ولم کن. دستشو سفت گرفته بودم اما زور عباس از من خیلی بیشتر بود. توی حرکت ناگهانی عباس که دید من دست از سرش بر نمیدارم پاشو بلند کرد و لگدی نثار کتفم کرد. از درد جیغ خفه‌ای کشیدم و دستشو رها کردم. عباسم به سرعت از پله‌ها پایین دوید. از شدت درد تو خودم جمع شدم و اشک صورتمو خیس کرد. مینا که شاهد اون صحنه بود با نگرانی نزدیک شد و گفت وای خیلی بد زد. خوبی پوری؟ بذار ببینمت. با چشم خیس از اشک سر تکون دادم و سمسمه کردم خوبم. اما از درد نفسم بالا نمی اومد. تو همون حال بودم که ربابه با کیسه طلاها وارد سالن شد و با نیشخندی گفت مینا خانم، طلاهای مادرتون پیدا شد. مینا بی تفاوت گفت خب خدا رو شکر. فعلا برو یه چیزی بیار بده پوری بخوره، از درد جون به تنش نمونده. رباب خانم پوستخندی زد. دست پیش گرفته پوری خانم. مینا با خش تشری بهش زد. بفهم چی میگی ربابه. عباس کتکش زد. برو یه لیوان شربت بیار. خدا رو شکر کردم که لااقل کتک عباس باعث شد کسی به حال درونی پی نبره. ربابه کیسه طلا رو برداشت و رفت پایین. منم اونقدر درد داشتم که جونی واسه حرف زدن و دفاع کردن از خودم نداشتم. مینا غرغر کنان گفت آخرین پسره چموش میزنه ناقصت میکنه. چرا بهش پیله میکنی پوری؟ بذار اونقدر بمونه تا کپک بزنه. رباب لیوان شربتی که آورده بود و به سمتم گرفت و با طعنه گفت کیسه طلاها زیر تخت عباس بود. بی جواب گذاشتمش. انگار زمین و زمان داشتم بهم فشار می آوردن. حس می کردم اگه دهنم باز کنم تمام خشم و بغض اون روزامو سر رباب خالی می کنم. آره، من خشمگین بودم. از اینکه چرا به جای اینکه دختر آقا حجت باشم، عروس و زن پسر شیرین عقلشم. از اینکه چرا تصویر چشمای روشن محمد از جلوی چشمام دور نمیشد. پر از بغض بودم چون میدونستم این عشق هیچ عاقبتی نداره. چون میدونستم حتی نمیتونم یه بار دیگه محمدو از نزدیک ببینم. ربابه که سکوت منو دید دوباره گفت معلومه یکی برده انداخته زیر تخت این بچه. حتما با خودش فکر کرده این بچه که عقلش کمه، هیچی نمیفهمه. میندازم گردن این. چشم بستم و نفس عمیقی کشیدم. ربابه خواست حرفی بزنه که یهو سر و کله زبیده خانم پیدا شد. ربابه با چرب زبونی جلو رفت و گفت خانم، طلاهاتون پیدا شد. یکی انداخته بوده زیر تخت عباس. اینو گفت و نگاهی به من انداخت. زبیده خانم کیسه طلاها رو از دست ربابه گرفت و با جدیت گفت خیلی خوب. دیگه نمیخوام حرفی در مورد طلاها بشنوم. همین که پیدا شدن کافیه. برو عباسو بیار بالا. لش کرده دم در ورودی نشسته. داره همینطور گریه میکنه که میخوام برم تو حیاط. ربابه رو ترش کرد و از پله‌ها پایین رفت. زبیده خانم با قدمای کوتاه به سمتم اومد. نگاه خیرش رو به مینا دوخت به معنی اینکه تنهامون بذاره. مینا از جا بلند شد و گفت عباس محکم زده تو کتفش. یه نگاه بهش بنداز، شاید کتفش در رفته باشه. آخه خیلی بد زد. مینا که رفت زبیده خانم با ملایمت گفت کتفت خیلی درد میکنه. اگه دردش غیر قابل تحمله ببرمت مریض خونه. دستی به کتفم کشیدم و گفتم نه خوبه، چیزی نیست. زبیده خانم کمی دست کرد و بالاخره حرف اصلیشو زد. یه سوال ازت دارم پوری. ازت میخوام تو یه کلمه حقیقتو به هم بگی. جوابت هر چی که باشه تهش چیزی عوض نمیشه. چون در نهایت تو عروس این خونه ای.
با غصه نگاش کردم. مشخص بود بابت طلاها بهم شک کرده. زبیده خانم کمی بهم نزدیک شد و گفت طلاهای منو تو برداشتی؟ فقط جواب یک کلمه ای میخوام ازت بشنوم. آره یا نه؟ بی فکر گفتم نه، من بر نداشتم. زبیده خانم سری تکون داد و گفت حرفت واسه من سنده. میدونم که شیر پاک خوردی. به منم حق بده. به هر حال کسی وارد اتاق من شده و طلاهامو برداشته. این باعث میشه من احساس ناامنی کنم تو خونه خودم. این بار قطعاً کار عباس بوده. بچه یه بازیگوشیه. شاید خواسته ما رو اذیت کنه. تو هم حواستو جمع کن تا دیگه همچین اتفاقی نیفته. چشمی گفتم و سرمو پایین انداختم. زبیده خانم از جا بلند شد و گفت جمعه این هفته خانواده الهه رو دعوت کردیم برای آشنایی بیشتر. مطلقاً. توجه کن چی میگم. مطلقاً نمیخوام تا محرم شدن دانیال و الهه کسی از وجود عباس با خبر بشه. میخوام کل حواستو جمع کنی تا عباس موقعی که ما مشغول پذیرایی از مهمونا هستیم اصلاً پایین نیاد. میتونم توی این مورد بهت اعتماد کنم. درسته؟ سری تکون دادم و بله‌ای گفتم. زبیده خانومم سری به نشونه رضایت تکون داد و به سمت اتاقش رفت. پس دانیال داشت راستی ازدواج میکرد. زندگی منو نابود کرده بود و حالا قرار بود به عشقش برسه. تا رسیدن روز جمعه 1000 جور نقشه چیدم. نقشه هایی که خودمم خیلی خوب میدونستم جرأت اجرا کردنشو ندارم. تو اون 2 روز اونقدر دماغ و بی‌حوصله بودم که همه پی به حال خرابم برده بودن. زبیده خانوم خیال میکرد دلتنگ خانواده‌ام. آقا حجتم اصرار داشت منو ببره دیدن توران. مینا هم غیر مستقیم طعنه میزد که حتما بابت مراسم دانیال داری حسادت میکنی. حرفش هم درست بود. وقتی به ته قلبم رجوع میکردم واقعا داشتم به مراسمای مربوط به دانیال و الهه‌ای که ندیده ازش بیزار بودم حسادت میکردم. به شوق و ذوق زبیده خانوم، به تعریفای سیما و مینا از الهه‌ای که درس خونده بود و داشت پرستار میشد. زبیده خانوم یه سرویس سنگین واسه الهه خریده بود و میخواست موقع خوندن صیغه محرمیت بندازه گردن عروسش. میگفت خانواده الهه وضع مالی خوبی دارن و ما نباید جلوشون کم بیاریم. با خودم میگفتم خاک بر سرت پوری که با یه گردنبند و 4 تیکه طلا خرید کردن. تهش هم یه تیکه زمین که اصلا معلوم نبود کجا بود و تو ده زدن به نام تو. خونه شهر رو هم از یادشون بردن. واسه تویی که داری پسر شیرین عقلشون رو تحمل میکنی هیچ کاری نکردن و حالا واسه عروس جدید دارن سنگ تموم میذارن. توی اون چند روزم دانیال چند باری از آقاش خواسته بود تا من و عباسو واسه روز خواستگاری ببره یه جایی بذاره. اما آقا حجت هیچ جور زیر بار نرفته بود. 5 شنبه که شد اول صبح با سر و صدای پایین چشم باز کردم. زبیده خانوم 2 تا کارگر کمکی گرفته بود و داشتن خونه رو برق مینداختن. سری به اتاق عباس زدم. عادت داشت تا 9 و 10 صبح میخوابید و ساعت تازه 7 صبح بود. به سرم زد واسه اینکه بادی به سرم بخوره از خونه بزنم بیرون. لباس پوشیدم و از پله‌ها پایین رفتم. آقا حجت با دیدنم با کنجکاوی گفت جایی میری دخترم؟ لبخند بیجونی زدم. اگه اجازه بدید میخوام یکم برم همین اطراف راه برم. خیلی وقت تو خونم. حوصله‌ام سر رفته. آقا حجت خواست همراهیم کنه که مانع شدم و گفتم میخوام تنها باشم. اونم بعد از کلی سفارش تا دم در همراهم اومد و وقتی دید قراره همون حوالی راه برم برگشت داخل. با رفتنش کمی جرأت به خرج دادم و به سمت خیابون اصلی رفتم. دلم میخواست و شلوغی راه برم بلکه فکر و خیالات دست از سرم بردارن. تو حال و هوای خودم بودم که با شنیدن اسمم از زبون کسی با تعجب به عقب برگشتم و با دیدن محمد که با هیجان داشت به سمتم میومد زبونم بند اومد. چطور ممکن بود دوباره ببینمش؟ نزدیکم که شد با ذوق و شوق گفت خوبی پوری؟ گیج و من گفتم شما اینجا چی کار میکنید؟ دستی به موهاش کشید و با خنده‌ای که دست و پام رو سست میکرد گفتی دانش آموزی. منم صبح این اطراف فرسه میزدم شاید موقع رفتم به مدرسه ببینمت. یهو دست پاچه شدم. من اصلا به اینجا یه ماجرا فکر نکرده بودم. به دیدن دوبارش، به لو رفتن دروغام. واسه همین دست پاچه گفتم من برادرم اگه ببینه واسم دردسر میشه. کمی نزدیکتر شد و گفت نترس، چرا میلرزی؟ گریه‌ام گرفته بود. اصلا دوست نداشتم تو همچین شرایطی قرار بگیرم. به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم و گفتم ببخشید، من باید برم. دیرم میشه. اینو گفتم و با عجله به سمت مسیر نامشخصی رفتم. هنوز زیاد از اونجا فاصله نگرفته بودم که محمد با عجله جلو دوید و سد راه هم شد. چرا فرار میکنی؟ من که کاریت ندارم.
میخواستم چند کلمه باهات حرف بزنم. فقط همین. وای که فقط خدا میدونست که من از خودم بود وایسم تا اون فقط واسم حرف بزنه. اما نه، نمیشد. اگه کسی ما رو تو اون شرایط میدید، مخصوصا دانیال، اون وقت شر بزرگی راه میافتاد. دنبالم راه افتاد و گفت من قصد بدی ندارم. به خدا از اون روزی که دیدمت چهرت از ذهنم بیرون نمیره. الانم فقط میخواستم باهات حرف بزنم. یکم تو از خودت بگی، یکم من از خودم بگم. بهش بار ایستادم و با اشکی که صورتمو خیس کرده بود گفتم تو رو خدا صد راه من نشید. برادرم ببینه منو زنده نمیذاره. اینو گفتم و راهمو به سمت خونه کش کردم. چند قدمی که رفتم آروم به عقب برگشتم و دیدم که کماکان داشت با فاصله ازم میومد. آخ که اون روزی که سوار ماشینش شدم اصلا به اینجای کار فکر نکرده بودم و یه جورایی انگار بهم الهام شده بود که این تازه شروع ماجراست. از فکر کردم به این که محمد از من خوشش اومده، اما دلم یه جوری میشد. از یه طرف ترس و از طرف دیگه حس ناب دوست داشته شدن. واسه منی که میدونستم تو اون خونه هیچ کسی علاقه‌ای بهم نداره، یه حس عجیب بود. محمد تا زمانی که در خونه باز شد با فاصله ازم تو کوچه پرسه زد و به محض دیدن باز شدن در راهشو گرفت و رفت. تو سرم غوغایی به پا بود. یه ور ذهنم میگفت دیگه از خونه بیرون نرو تا این مرد صد راهت نشه. اما ور دیگه میگفت مگه تو چه گناهی کردی که بخوای تا ابد اسیر این زندگی بشی؟ چرا باید تا عمر داری خودتو اسیر مردی این عباس کنی؟ تو هم آدمی. خواسته هم وارد این زندگی نشدی و کلاه سرت گذاشتن تا وارد این زندگیت کنن. پس حق داری اگه این زندگی رو نخوای و دنبال یه زندگی عادی و طبیعی واسه خودت باشی. تو دوراهی بعدی مونده بودم. فکر و خیال محمد و حرفاش از سرم یه لحظه هم بیرون نمیرفت. اما من مدام با خودم در جنگ بودم که تو شوهر داری. حق نداری حتی به کسی فکر کنی. اما اختیار دل که دست خود آدم نیست. فکر و خیالم تا کجاها که نمیرفت. مدام رویا بافی و خیال بافی میکردم. بالاخره روز مهمونی رسید. دانیال از صبح اومده بود و 1000 بار تأکید کرده بود عباس تحت هیچ شرایطی پایین نیاد. زبیده خانومم مدام دورش میچرخید و قربون صدقش میرفت و میگفت تو قصه نخور. اصلا نمیذاریم تا بعد از عقد کسی عباسو ببینه. و من عجیب دلم میخواست عباس اون مهمونی کذایی رو به هم بزنه. داشتم تو سالن بالا غذاهایی که عباس روی زمین ریخته بود و جمع میکردم که صدای قدمایی به گوشم رسید. به عقب که برگشتم دانیالو دیدم. سریع از جا بلند شدم و دستی به لباسم کشیدم. نیشخندی زد و به هم نزدیک شد. عباسم تو سالن بود. اما دانیال هراسی از عباس نداشت. ازش میترسیدم. اونقدر میترسیدم که تمام بدنم عرق کرده بود و عین بید میلرزیدم. با فاصله کمی ازم ایستاد و یه تیکه سیب به سمت عباس پرت کرد. عباس با شوق سیبو برداشت و مشغول خوردنش شد. چشمم به عباس بود. اما بدنم قفل شده بود و نمیتونستم از جام تکون بخورم. دستش رو قسمتی از بدنم گذاشت و با لذت گفت عجب بدنی داری دختر. حیف. کاش قبل اینکه دست عباس بهت میرسید خودم یه ناخنکی میزدم. گریم گرفت. عقب رفتم و با التماس نگاهی به عباس انداختم تا بلکه ازم دفاع کنه. اما عباس بی خیال نشسته بود و داشت سیبش رو میخورد. انگار نه انگار برادرش جلوی چشمش داشت زنش رو دستمالی میکرد. با گریه گفتم به مادرتون میگم. به خدا بهش میگم. دانیال بی خیال شونه‌ای بالا انداخت. بگو. یالا داد بزن. جیغ بزن اصلا. بگو دیگه. و بعد نزدیک شد. اونقدر عقب رفته بودم که به دیوار خورده بودم. نفساش به صورتم میخورد و حالم داشت لحظه به لحظه بدتر میشد. دستش که برون پام خورد با صدای خفه‌ای عباسو صدا زدم. عباس. خندید و با وقاحت گفت من همینجا هم ترتیب تو بدم. فکر کردی عباس واسش مهمه؟ اینو گفت و دوباره خواست دستشو بیاره جلو که این بار صدامو بالا بردم و با تمام قوا زبیده خانومو صدا زدم. و به محض اینکه صدام بالا رفت دانیال تو چشم هم زدنی از جلوی دیدم دور شد و به سمت اتاق مادرش رفت. میدونستم چرا رفته اونجا. از تراس اتاق زبیده خانوم یه راه پله مستقیم به سمت حیاط بود. با رفتن دانیال زانوهام سوس شد و روی زمین فرود اومدم. گریم که اوج گرفت عباس 4 دست و پا به هم نزدیک شد. شکلاتی به سمتم گرفت و با سرخوشی گفت بیا بخور پوری. گریه نکن. در حالی که بدنم از شدت ترس میلرزید و گریه امونمو بریده بود شکلاتو ازش گرفتم و پرت کردم تو صورتش. ازش بیزار بودم. از همشون بیزار بودم. از آدمایی که منو بازیچه کرده بودن و این عروسک خیمه شب بازی هر جور که دلشون میخواست بازی میدادن.
حتی از ننه هم دلخور بودم. دلخور واسه این که فکر کرده بود با 4 تیکه طلا و پول و زمین میتونه آینده منو تضمین کنه. از آقام که دیگه نگم. زبیده خانم همراه دخترها با شنیدن صدای گریم اومده بودم بالا و من تو شرایطی که باید از خودم دفاع میکردم لال شده بودم و فقط گریه میکردم. زبیده خانم با حرص گفت: چته پوری؟ زده به سرت. یه دفعه عباس به حرف اومد و گفت: با داداش دانیال دعوا کرد. زبیده خانم با حیرت گفت: دانیال؟ اون که رفت گل و شیرینی بخره. کی دعوا کردید؟ حالا که شاهدی واسه ماجرا داشتم باید حرف میزدم. واسه همینم با حقه گفتم: دانیال اومده بود بالا. نمیدونستم چی بگم. اصلا چطور میگفتم دانیال چه قصد و غرضی داشته. سرمو بین دستام گرفتم و زمزمه کردم: قبلا بهتون گفته بودم زبیده خانم، اما شما باور نکردید. زبیده خانم بهت زده گفت: امکان نداره. دانیال عاشق اله است. تو حتی به گرد پای نامزدش هم نمیرسی. چرا باید همچین قصدی داشته باشه؟ بعدم با همون صدای حق به جانه و با خشم بیشتری گفت: این تهمت تاوان داره پوری. دانیال که بیاد با هم روبروتون میکنم. باید جواب این تهمتو بدی. مینا کمکم کرد از جا بلند شم. از روی زمین که پا شدم تازه متوجه رد خون روی زمین شدم. اونقدر وحشت کرده بودم که دورم جلو افتاده بود. مینا که حال خرابمو دید با دلسوزی گفت: طوری نیست پوری جون. تو برو تو حموم، من واسه لباس تمیز میارم. رفتم تو حموم و خودمو شستم و لباس تمیز پوشیدم و برگشتم تو سالن. وقتی برگشتم رد خون از روی زمین پاک شده بود و زبیده خانم با حرص روی مبل نشسته بود و داشت با آقا حجت حرف میزد. و همین که چشمش به من خورد گفت: این ماجرا همین امروز باید حل بشه. اگه مشخص بشه پوری راست میگه، من حق دانیالو میذارم کف دستش. اما اگه بفهمم دروغ گفتی، اون وقت وای به حالت پوری. با غصه گوشه‌ای کش کردم و نشستم. مشخص بود آقا حجت و زبیده خانم همه نگران بودن حرفای من واقعیت داشته باشه. نیم ساعت بعد صدای مینا از طبقه پایین به گوش رسید: دانیال اومد. زبیده خانم به سمت پله ها رفت و گفت: دانیال بیا بالا مادر. مینا هیچ کسی بالا نمیادا، فهمیدی؟ بعدم برگشت و با حرص روی مبل نشست. کمی بعد سر و کله دانیال پیدا شد. قیافش جوری بود که انگار از هیچی خبر نداره. زبیده خانم اشاره‌ای بهش کرد تا بشینه. بعدم رک رفت سر اصل ماجرا. تو امروز قبل از این که بری خرید اومدی بالا؟ دانیال سری گفت: آره، چند روزی بود عباس رو ندیده بودم. اومدم یه سری بهش بزنم. بعدش چی شد؟ عباس میگه تو و پوری با هم دعوا کردید. تو چه صنمی با زنداداشت داری که باهاش دعوا کردی؟ مگه نگفتم از این دختر فاصله بگیر؟ چطور میتونی نگاه بدی به زن برادرت داشته باشی؟ عباس شاید نفهمه، اما تو که میدونی این دختر زن عباسه. دانیال چشماشو گرد کرد و عین یه بازیگر قهار رو به من گفت: چی بهشون گفتی تو؟ چشم منو دور دیدی؟ چه دروغی به هم بافتی؟ بعدم رو کرد به مادرش و جوری با قاطعیت حرف زد که حتی خودم به راست بودن حرفام شک کردم. مادر من اگه نظری به این دختر داشتم، همون موقعی که واسه اولین بار دیدمش بهت میگفتم ازش خوشم اومده و بذار خودم عقدش کنم. من تو کل نامزدی حتی به صورتش هم نگاه نمی کردم. چون این دختر اصلا در حد و اندازه من نیست. اون موقع که دستم باز بود نگاش نکردم. الان که زن برادرمه بهش نگاه بد داشته باشم؟ شما مزخرفات این دختر دهاتی رو باور میکنید؟ وای که چقدر از این که اینقدر دهاتی بودن منو به رخم میکشیدن و به عنوان یک کلمه تحقیرآمیز ازش استفاده میکردن حالم بد میشد. مگه شهری یا روستایی بودن آدما دست خودشون بود؟ مگه هر کس تو دهات بود چیزی کم داشت و هر کس تو شهر بود بهترین بود؟ همینجور داشتم تو دلم هرس میخوردم که رو به منی که زبونم بند اومده بود و با وحشت نگاش میکردم کرد و گفت: حقیقتو بهشون بگم؟ دوست داری آبروتو ببرم؟ کم سکوت کردم، کم نصیحتت کردم، گفتم تو این خواهر منی. خدای من، چطور یه آدم میتونست اینقدر راحت دروغ بگه؟ به جای زبون انگار چوب خوش تو دهنم بود. اشک گل صورتمو خیس کرده بود و زبونم نمیچرخید که بگم حرفای دانیال دروغه. پوری از روز اول از من خوشش اومده بود. از همون روزی که فکر میکرد من نامزدشم به من احساس داشت. وقتی دید همه چی دروغ بوده و در واقع عباس شوهرشه، بارها صد راه من شد. اولین بار وقتی عباس اصرار داشت باهاش باشه و پوری نمیذاش، من فکر کردم دعواشون شده. اومدم بالا میونه رو بگیرم، منتها این دختر با وقاحت آویزون من شد که من از تو خوشم اومده و دوست دارم.
و هر کاری بگی میکنم برات. وقتی بهش گفتم جلوی عباس خجالت بکش، گفت عباس عقب افتاده است. حتی اگه جلوشم با تو باشم نمیفهمه. دیگه نمیتونستم ساکت بمونم. از جا بلند شدم و فریاد زدم. دروغ میگه. همه ی حرفاش دروغه. اصلا شماها همتون دروغ گویید. از اول با دروغ اومدید جلو و منو بدبخت کردید. حالا هم فهمیدید بی کس و کارم، هر بلایی دلتون میخواست سرم میارید. زبیده خانم با خشم گفت. ساکت شو پوری. نمیخوام صدا از اینجا بره بیرون. بشین صداتم بیار پایین، داریم حرف میزنیم. با خشم گفتم. شما حرف نمیزنید. دروغ میگید. قبلا بهتون گفته بودم پسرتون چه قصد و غرضی داره، باور نکردید. الانم باور نمیکنید. من دیگه یه روزم اینجا نمیمونم. برمیگردم ده. تاوانش هرچی باشم واسم اصلا مهم نیست. دانیال پوزخندی زد و گفت. دختر دهاتی باشی و اینقدر خوب نقش بازی کنی؟ بفرما برو. فکر کردی زن واسه عباس کمه؟ کم از پدر و مادر ساده من کندی تا پیش عباس بمونی؟ فکر کردی میتونی دل بکنی از اون همه طلا و پول و زمین؟ دست انداختم و گردن بندی که زبیده خانم انداخته بود گردنم و در آوردم و انداختم جلوی دانیال. حالم ازش به هم میخورد. دلم میخواست قدرتشو داشتم تا با دستای خودم از بین ببرمش. بیا، طلا و زمین ارزونی تویی که اینقدر راحت دروغ میگی. من برمیگردم خونه ی آقام. دیگه یه لحظه هم اینجا نمیمونم. زبیده خانم میونه رو گرفت و به تندی رو به دانیال گفت. بسه دانیال. تمومش کنید این بحثو. هر چی بوده گذشته، تموم شده و رفته. بعد از این نمیخوام هیچ حرفی در مورد این ماجرا بدونم. دانیال، یادت که نرفته امشب چه شبیه؟ یادت که نرفته چقدر برای رسیدن به این شب انتظار کشیدی؟ پس یالا برو پایین. نمیخوام مهمونی امشب خراب بشه. دانیال نگاه پرغیزی به هم انداخت و رفت پایین. زبیده خانم بعد از رفتنش نزدیک من شد. عین گذشته تو جلد مهربونش فرو رفت و دستمو گرفت و با محبت گفت. عزیزم، چرا از کوره در میری؟ با داد و بیداد مشکلی حل نمیشه. من خودم دانیالو گوشمالی میدم. اصلا دانیال داره نامزد میکنه. دیگه این طرفا پیداش نمیشه. الانم اگه میاد به امید دیدن الهه میاد. سریم به ما میزنه. قرار نیست تا تعقیب توقی خورد حرف رفتم بزنی که. با اعتراض گفتم. داشت به من دست درازی میکرد. به این میگی تعقیب توقی؟ من نمیتونم تو این خونه بمونم. احساس امنیت ندارم. 2 بار تو فاصله کوتاه پسر شما خواسته منو آزار بده. اونم جلوی عباس. میفهمید؟ هیچ ترسی هم از کسی نداره. باشه عزیزم. من حساب کارو میدم دستش. دانیال تحت هیچ شرایطی دیگه به تو نزدیک نمیشه. این بارو به من ببخش. بعد این اگه تکرار شد هر چی تو بگی همون میشه. باشه؟ به خاطر من، به خاطر عباس، واسه خاطر موضوعی که حل میشه همه چیو خراب نکن. ببین عباس چقدر دوستت داره. بدون تو حتی لب به غذا نمیزنه. تا تو نباشی دست به دفتر و مداد نمیزنه. همش میگه پوری بیاد. دل بچه‌مو نشکن. میدونستم به خاطر مراسم امشب و واسه اینکه یه وقت خدایی نکرده من ولشون نکنم برم و عباس بیفته رو دستشون، اینطور داشت لیلی به لالام میذاشت. دستمو از دستش کشیدم و با حالی خراب به اتاقم پناه بردم. چی کار میتونستم بکنم؟ برمیگشتم ده تهش چی میشد؟ اصلا عاقبت این زندگی به کجا کشیده میشد؟ من هنوز بچه تر از اینی بودم که بتونم برای زندگیم خودم به تنهایی تصمیم بگیرم. کاش اون روزا پدر مادرها میدونستن به محض اینکه قد و قواره دخترشون بزرگ شد نباید شوهرش بدن. دختر باید به لحاظ عقلی هم به پختگی برسه. بعد شوهر داده بشه که بتونه تو روزای سخت زندگیش تصمیم درست واسه خودش بگیره. روی تخت دراز کشیده بودم و تو خواب و بیداری بودم که با حس دستی که روی کمرم قرار گرفت از ترس جیغی کشیدم و سر جام نشستم. قلبم تون تون میزد و تمام بدنم میلرزید. با دیدن عباس که با بهت داشت نگام میکرد با عصبانیت گفتم تو اینجا چی کار میکنی؟ با مظلومیت مشتشو به سمتم گرفت و بازش کرد. کلی تیله کف دستش بود. سرشو کج کرد و گفت اینا رو واسط آوردم. دیگه گریه نکن. تازه دانیالو هم زدم. بیجون دستمو جلو بردم و تیله ها رو ازش گرفتم و با صدای ضعیفی گفتم دانیالو زدی؟ چطوری؟ با ذوق خندید و خودشو روی تخت انداخت و همون جور که بالا پایین میشد با شوق و ذوق گفت با مشت زدم تو دهنش. از تصور کتک خوردن دانیال خندم گرفت و با خنده گفتم زدی تو دهنش؟ اون کاریت نداشت. نوچی کرد و از تو جیبش یه مشتاب نبات در آورد و همونطور که میخورد گفت
فرار کردم از دستش و رفتم تو سرویس قایم شدم. اونم یکم موند و هی مشت زد به در و گفت بیای بیرون به حسابت میرسم. اما تهش خسته شد رفت. زبیده میگفت کار بدی کردم. گفت باید شب برم تو زیر زمین چون داداشمو زدم و این کار بدیه. تازه دهنش هم خون اومد. مینا گفت شانس بیاره صورتش کبود نشه. با این حرفا یه حس و حال خوبی بهم دست داده بود و تازه داشت از این روی عباس خوشم میومد. واسه همین با شیطنت گفتم حالا چرا زدیش؟ شونه‌ای بالا انداخت و گفت چون تو رو اذیت کرد و دیدم داری گریه میکنی. به مادرم هم گفتم هر کی پوری رو اذیت کنه از این به بعد میزنمش. از لحن مهربونش اشک نشست توی چشمم و بی اختیار فرو رفتم تو بغلش. آخ که اگه عباس سالم بود میتونست بهترین مرد دنیا باشه. عباس بی حوصله منو عقب کشید و گفت اگه شب بفرستنم زیر زمین چی؟ اونجا پر جک و جونوره. منم میترسم. واسه قدردانی کردن ازش گفتم نترس. اگه خواستم بفرستنت اونجا منم باهات میام. دوتایی میریم. عباس که خیالش راحت شد رفت دنبال بازی خودش. منم هر بار با یادآوری کتک خوردن دانیال لبخند به لبم میومد. تا شب اتفاق خاصی نیفتاد. فقط یه بار دیگه زبیده خانم اومد بالا و در حضور عباس گفت پوری حواست باشه. تحت هیچ شرایطی پایین نمیاید. قرصای خواب عباسم امشب زودتر بهش میدی تا سری گیج بشه و بخوابه. سری تکون دادم و چشمی گفتم. زبیده خانم که پایین رفت عباس با کنجکاوی گفت مهمون دارن. بابا یه عالمه میوه و شیرینی خریده بود. تازه میخواستم یه شیرینی بردارم که ربابه زد سر دستم. 10 دقیقه از رفتن زبیده خانم میگذشت که با شدم قرصای عباسو بهش بدم. اما یهو صدای زنگ در بلند شد. انگار مهمونا زودتر از موعدی که قرار بود بیان اومده بودن. قوطی قرصا رو سر جاشون گذاشتم و از پشت پنجره قدی سالن نگاهی به حیاط انداختم. دانیال با کت و شلوار توسی رنگی همراه پدر و مادرش برای استقبال رفته بودن جلوی در. وقتی دانیال رو دیدم که علنا خم شد و دست مردی که به ظاهر پدر دختر مورد علاقش بود و بوسید، انگار آتیش گرفتم. مدام اونو با عباس مقایسه می‌کردم. فقط می‌خواستم ببینم الهه چی داره که دانیال انقدر برای به دست آوردنش تلاش می‌کنه. اول یه مرد و زن میان سال و بعدم 2 دختر جوون و یه مرد تقریباً همسن و سال خود دانیال وارد حیاط شدن. از اون بالا تو تاریک و روشنی حیاط زیاد چهرهشون مشخص نبود. هرچی هم سرک کشیدم متوجه نشدم که کدوم دختر اله است. عباس بی‌حوصله مدادش رو زمین کوبید و گفت من شیرینی میخوام. ربابه نذاش بردارم. نمیدونم چی شد که یهو تصمیم گرفتم بهش بگم بره پایین. واسه همینم برگشتم سمتش و گفتم الان برو. چیزی بهت نمیگه. برو واسه منم شیرینی بیار. عباس با ذوق گفت راست میگی؟ برم؟ ولی مادرم گفت حق ندارم برم پایین امشب. اگه برم 2 شب باید تو زیر زمین بخوابم. دیدن رفتار دانیال و دروغا و تهمتایی که جلو روم بهم زده بود باعث شده بود کینه ازش به دل بگیرم. واسه همینم به عباس گفتم برو تو سالن. بگو شیرینی میخوام. اما اسمی از من نبری یا اگه بفهمم اسم منو بردی دیگه باهات دوست نمیشم. اصلا میرم خونمون. تو که نمیخوای من برم خونمون. میخوای؟ لاورچید و گفت نه نمیخوام بری پوری. بهش نزدیک شدم و گفتم پس خوب به حرفام گوش بده. همین الان برو پایین. یه راست برو تو سالن و بگو شیرینی میخوام. اگه خواستم بیرونت کنن بزن زیر گریه بگو باید بهم شیرینی بدید. اگرم بعدن کسی ازت سوال کرد که کی بهت گفته بیای پایین میگی ربابه بهت شیرینی نداده و گفته هر وقت مهمونا اومدن بهت شیرینی میدم. فهمیدی عباس؟ عباس گیج و منگ سری تکون داد. نمیخواستم اسمی از من ببره. اما اگرم تهش حرفی میزد اصلا دیگه واسم مهم نبود. دیوار هاشا بلند بود. عین دانیال که تو صورتم نگاه میکرد و دروغ میگفت منم میتونستم همین کارو کنم. به هر حال چیزی که عوض داشت گله نداشت. خوشحال از این که مهمونا زودتر از موعد اومده بودن و منم قرصای عباسو نداده بودم و حالا اینطور شیرش کرده بودم بره پایین. دوباره حرفامو تکرار کردم و عباسو فرستادم بره. با خودم گفتم اگه زبیده خانم حرفی به من زد میگم رفته بودم سرویس. عباس که با سرخوشی از پله ها پایین رفت منم چند پله پایین رفتم جوری که صداشونو بشنوم. آخه چند تا پله اولو که میرفتی پایین از قسمت پایین دیدی به تو نداشتن. صدای خوشو بش کردن میومد. از همه واضح‌تر صدای چاپلوسانه دانیال بود که داشت با خانواده الهه چنان لفظ قلم حرف میزد و از کارش میگفت که اگه نمیشناختمش آب از لب و لوچم میریخت.
همشون با صدای رسا و بلند عباس هم قطع شد. صدای مرد قد بلند و هیکلی که عین بچه‌ها وسط سالن خونه ایستاده بود و تقاضای شیرینی داشت. دستمو جلوی دهنم گرفتم تا صدای خندم بالا نره. آخ که چه هرسی می‌خورد دانیال. صدای خفه زبیده خانم به گوشم رسید. آرزوم بود میتونستم اون صحنه رو از نزدیک ببینم. قیافه هاشون قطعاً دیدنی بود. عباس جان، بیا بریم بالا مادر، خودم برات شیرینی میارم. عباس به توصیه من پا به زمین کوبید و با صدای بلندی گفت: نه، من الان میخوام. رباب خودش گفت وقتی مهمون آمدن بهم شیرینی میده. صدای بهت زده یه زنی به گوشم رسید. دانیال جان، نگفته بودی یه برادر بزرگتر داری؟ صدای خفه دانیال انگار آتیش درونمو خاموش کرده بود. عرض میکنم خدمتتون، من اگه اجازه بدی توضیح میدم. یواشکی سرکی کشیدم. دانیالو دیدم که با خشم به سمت عباس اومد. از ترس اینکه بخوام بیام بالا با عجله از پله ها بالا رفتم و به سرویس پناه بردم. پشت در سرویس ایستادم و گوشمو تیز کردم. صدای داد و بیداد عباس می اومد. ولم کن، دستمو ول کن، من شیرینی میخوام، کاریم به تو ندارم، میزنم تو دهنت ها، ولم کن دیگه. سری در سرویس رو باز کردم و بیرون دویدم. ترسم از این بود که یه وقت عباس بیگناه کتک بخوره. دانیال از خشم قرمز شده بود. عباس هل داد و با صدایی که تلاش میکرد بالا نره گفت: دعا کن این مراسم به هم نخوره وگرنه زنده زنده چالت میکنم تا شرت از سر همه کم شه. روانی عقب افتاده، حالم ازت به هم میخوره. با غصه جلو رفتم و سر عباس رو بغل گرفتم. عین بچه‌ها داشت حقیق میکرد. با نفرت نگاهی به دانیال انداختم و گفتم: خیر سرت برادری؟ دانیال دستشو به حالت تهدید بالا برد. به وقتش به خدمت تو یکی هم میرسم. بلایی سرت میارم، مرغای آسمون به حالت گریه کنن. بشین و تماشا کن. اینو گفت و با عجله پایین رفت. با غصه نگاهی به عباس انداختم. از کارم پشیمون شده بودم. نه به خاطر دانیال، فقط به خاطر عباسی که با مظلومیت تو خودش جمع شده بود و حقیق میکرد. دستی به موهای مشکی پرپشتش کشیدم و گفتم: پاشو عباس، مرد که گریه نمیکنه. پاشو با هم بازی کنیم. دستشو به مچ دست راستش کشید. تازه اونجا بود که رد کبودی روی دستشو دیدم. دانیال اونقدر به مچ دستش فشار آورده بود که تفلک کبود شده بود. با غصه بوسه‌ای به مچ دستش زدم و گفتم: بیا، بوسش کردم، زود خوب میشه. پاشو بخوای گریه کنی از شیرینی خبری نیستا. به سختی عباس از جا بلند کردم. فرستادمش تا بره دست و صورتشو بشوره. تا عباس رفت سر و کله یه ربابه پیدا شد. یه بشقاب شیرینی دستش بود. بشقابو کوبید روی زمین و با حرص گفت: فکر کردی باور میکنن که من به عباسون حرفو زدم؟ آقا دانیالو کارد بزنی خونش در نمیاد. مراسمشون به هم خورد. مهمونا هم دارن میرن. خدا به داد شما دوتا برسه. ربابه که غرغر کنن رفت پایین. دویدم و از پنجره نگاهی به بیرون انداختم. اولش فکر کردم ربابه خواسته منو بترسونه، اما انگار راستی مهمونا داشتن میرفتن. همه هم افتاده بودن دنبالشون و مشخص بود دانیال در حال تلاشه تا پدر الهه رو از رفتن منصرف کنه. و به همین راحتی مهمونی که یه هفته واسش تدارک دیده بودن تو کسری از ثانیه به هم خورده بود. از پشت پنجره اومدم کنار و وحشت زده نگاهی به عباس انداختم. شک نداشتم دانیال تقاص سختی ازمون میگرفت. عباس داشت شیرینی میخورد و اصلا به فکر اتفاقات اطرافش نبود. سری دویدم و مچ دستشو گرفتم و گفتم: بدو عباس، بدو که باید بریم قایم شیم. عباس قرولند کنان گفت: ولم کن پوری، میخوام شیرینی بخورم. صدای به هم خوردن در سالن باعث شد از جا بپرم. بشقابو برداشتم و عباسو مجبور کردم بلند شه. پاشو عباس، پاشو باید قایم شیم. اصلا بیا قایم موشک بازی. بدو تا دانیال نیومده باید بریم. و اینطور بود که به سرعت به سمت اتاق آقا حجت رفتیم. عباس هم از ذوق این که داشتیم جایی برای بازی کردن پیدا می‌کردیم بی حرف دنبالم میومد. در تراس کوچیکه اتاقو باز کردم و سرکی به حیاط کشیدم. وقتی دیدم کسی تو حیاط نیست سری از پله‌های تراس پایین رفتیم و وارد حیاط شدیم. دستمو جلوی دهنم گرفتم و آهسته گفتم: کجا قایم شیم که کسی پیدامون نکنه؟ عباس سرشو خاروند و یه دفعه انگار فکری به سرش زده باشه بازوی منو گرفت و به دنبال خودش کشید. به سمت انتهای حیاط و اتاقک ربابه و شوهرش رفتیم. پشت اتاقک یه درخت بزرگ بود که اگه من و عباس پشت تنش مخفی می شدیم کسی نمیتونست ما رو ببینه. پشت درخت پناه گرفتیم. عباس با یه خنده شیطنت آمیز گفت: دانیال محاله پیدامون کنه. نفس راحتی کشیدم و سری تکون دادم.
امید داشتم دانیال از پیدا کردن ما ناامید بشه و بره خونش و تا دیدار بعدی کمی از خشم و عصبانیتش کم شده باشه. حدوداً 1 ساعتی همونجا نشسته بودیم. دیگه واقعاً از وقت داروی عباس گذشته بود. دارویی که اون شب قرار بود من زودتر از موعد بهش بدم تا خوابش ببره. واسه همینم مدام غرغر می‌کرد و من لحظه‌ای با شیرینی و لحظه‌ای با گفتن شعر و داستان سرگرمش می‌کردم که با شنیدن صدای باز و بسته شدن در سالن اشاره‌ای به عباس کردم تا ساکت باشه. اون قسمت حیاط تاریک بود و کسی دید به ما نداشت. سرم آوردم بیرون و به ساختمون نگاه کردم. دانیال داشت کفششو میپوشید و زبیده خانم با غصه دلداریش میداد. گوشمو تیز کردم. غصه نخور، دردت به سرم. خودم باهاش حرف میزنم. اصلا میرم همه چیو براشون میگم. نمیذارم این وسط به هم بخوره. به هر حال که تهش میفهمیدن. بعدم دلیل این همه واکنشو نمیفهمم. عباس. دانیال حرف مادرشو قطع کرد و با حرص گفت: اون زمانی که بهت گفتم پسر عقب افتادتو بنداز تو آسایشگاه تا از شر درد سراش خلاص شیم، به امروز فکر میکردم مادر من. به روزی که پسرت باعث بی‌آبرویی من میشه. من الان جواب الهه رو چی بدم؟ بگم برادرم چه مرگشه؟ بگم یه سر و گردن از من بلندتره اما عقلش قد بچه هاست؟ عقلش شیرین میزنه؟ زبیده خانم با غصه دستشو گذاشت رو شونه دانیال و گفت: نگو مادر، اینجوری نگو. عباس برادرته. من امید دارم بعد از من و پدرت تو حامی برادرت باشی. دانیال با حرص گفت: نیستم. دور من یکی رو خط قرمز بکش مادر. من آرم میاد بین اون بگم برادر این عباس دارم. ته لطف من اینه که بسپرمش یه آسایشگاه خصوصی و خرجشو بدم. به حساب عباس و اون دختره لجنگ که معلوم نیست کدوم گوری خودشو قایم کرده هم به وقتش میرسم. بشین و ببین چطور تقاصه کارشو ازش میگیرم. اینو گفت و با عجله از مادرش فاصله گرفت و با قدمای بلند به سمت در اصلی رفت. آخ که چقدر دلم برای عباس که بیخبر از همه جا قایم شده بود میسوخت. چطور دانیال میتونست اینقدر بیرحم باشه و درباره برادرش همچین حرفایی بزنه؟ دانیال که به سمت در حیاط رفت، عباس که فکر میکرد بازی تموم شده و دانیال خسته از پیدا نکردن ما داره بازی رو تموم میکنه، هیجان زده از جا پرید و درست لحظه‌ای که دانیال میخواست در حیاطو باز کنه فریاد زد: هورا، من بردم، تو باختی. وحشت زده نگاش کردم. اونقدر حواسم به حرفای زبیده خانم و دانیال بود که حواسم از عباس پرت شده بود. قلبم تون تون میزد و وحشت این که دانیال دستش به ما برسه داشت دیوونم میکرد. دانیال با شنیدن صدای عباس به سمت ما برگشت. سریع از جا بلند شدم و خودم و سپر عباس کردم. از شانس بد ما زبیده خانم برگشته بود داخل و دانیال و ما با هم تو حیاط تنها بودیم. چنگی به بازوی عباس زدم و زمزمه کردم: برو تو عباس، برو. عباس سرخوش گفت: باختی داداش، من بردم. دانیال با قدمای بلند به سمتمون اومد. بازوی عباسو گرفتم و نالیدم: فرار کن وگرنه میبازی. اینو گفتم و کشیدمش. عباسم به حساب این که بازی هنوز ادامه داره هیجان زده جلوتر از من دوید و منم دنبالش دویدم. اما تا به خودم بجنبم دانیال از پشت یقمو گرفت و نگهم داشت همونجا. جیغی کشیدم و تقلا کردم از دستش رهاشم. سرشو نزدیک گوشم آورد و با کینه گفت: فقط بشین و ببین من کجا و چطور تقاصه غلطی که کردی رو ازت پس میگیرم. کاری میکنم به غلط کردن بیفتی. فقط وایسا و ببین. اینو گفت و محکم حالم داد به سمت جلو. حرکتش باعث شد به صورت زمین بخورم. خودشم تو کسری از ثانیه از خونه زد بیرون و درو محکم پشت سرش بست. از درد تو خودم جمع شدم و دستی به بینی دردناکم کشیدم و فوشی نثار دانیال کردم. از صدای جیغم زبیده خانم و آقا حجت بیرون اومده بودن. زبیده خانم کمک کرد، از جا بلند شدم و با دلخوری گفت: فکر کردی کار درستی کردی؟ مراسم این بچه رو به هم زدی. چطور این همه حرف منو نشیده گرفتی و اجازه دادی عباس بیاد پایین؟ گفتم: من نخواستم عباس بیاد پایین. رفته بودم سرویس، دور از چشم من اومد. داشت نقاشی میکشید. فکر نمی‌کردم الکی بیاد پایین. زبیده خانم غرغر کنان گفت: باشه، تو که راست میگی. فقط دعا کن گندی که زدی رو بشه جمعش کرد. وگرنه خدا میدونه دانیال چه بلایی سر جفتتون میاره. پشت سر زبیده خانم وارد سالن شدم. زبیده خانم با صدای بلندی عباس رو صدا زد. عباس که اومد پایین، زبیده خانم با بیرحمی تموم گفت: زیر زمین، امشب تو زیر زمین میخوابی. آقا حجت خواست دخالت کنه که زبیده خانم نگاه تندی بهش انداخت. دلم واسه عباس کباب بود. به خاطر کار من این بلا سرش اومده بود.
لب ورچیده بود و چشمای درشت مشکیش پر از اشک بود. منومن کنان گفتم اگه میشه این بار. زبیده خانم اما حرفمو قطع کرد. هیچی نگو پوری. از دستت به اندازه کافی عصبانی هستم. ساکت شو و برو بالا که نمیخوام کسی رو ببینم. با ناراحتی به سمت پله ها رفتم. اما حواسم بود که زبیده خانم از جا کلیدی دم در کلید برداشت و به دست ربابه داد و ازش خواست عباسو بفرسته زیر زمین. شب از نیمه گذشته بود و آخرین لامپ خونه هم خاموش شده بود. من اما بیدار بودم و به فکر عباسی که تنها تو زیر زمین بود. از دست خودم کفری بودم که با یه حرکت بچگانه هم دانیال عصبانی کرده بودم، هم باعث شده بودم عباس تو زیر زمین حبس بشه. وقتی مطمئن شدم همه خوابن، از جا پا شدم و با قدمای آهسته از اتاق بیرون زدم. رفتم طبقه پایین و از جا کلیدی چند کلیدی که حدس می‌زدم برای زیر زمین باشه رو برداشتم و به سمت زیر زمین رفتم. جلوی درش که رسیدم صدای حقیق ضعیفی به گوشم رسید و اون لحظه انگار یکی قلبمو تو مشتش گرفته بود و فشار میداد. آتیش گرفتم از ناحقی که در حق عباس می‌کردن. زبیده خانم خودش میگفت عباس عقلش به اندازه یه بچه هاست، اما هر بار خطایی میکرد زندونیش میکرد. در زیر زمین رو باز کردم. تک لامپ زرد رنگ کمسویی فضای تاریکو گرفته ی زیر زمین رو کمی روشن کرده بود. عباس گوشه کس کرده بود و گریه میکرد. به محض دیدن من از جا بلند شد و به سرعت به سمتم اومد و خودش رو انداخت تو بغلم، جوری که چند قدم عقب رفتم و به کمک دیوار خودم رو نگه داشتم. دلم واسش آتیش گرفت وقتی تو بغلم حقیق میکرد. چطور میتونستن اینقدر در حقش ظلم کنن؟ موهاشو نوازش کردم و گفتم گریه نکن عباس. ببین من اومدم پیشت که گریه نکنی. بیا تا واسه جا بندازم بخوابی. پتو و بالشی از بالا آورده بودم و گوشه‌ای که تر و تمیزتر و خلوت‌تر بود پهن کردم و عباسو مجبور کردم دراز بکشه. میدونستم تحت تاثیر دارو خیلی زود خوابش میبره. اما اونقدر از جک و جونورای توی زیر زمین میترسید که تا الان جلوی خوابش رو گرفته بود. عباس ترسیده گفت اینجا سوسکو عنکبوت داره. تازه داداش میگفت مارم داره. من میترسم. با اطمینان گفتم نگران نباش که من اینجام. حواسم به همه چیز هست. بالای سرت بیدار میمونم و نمیذارم هیچ جونوری بهت نزدیک بشه. عباس که خیالش راحت شده بود تو خودش جمع شد و به حالت جنینی خوابید. منم اونقدر موهاشو نوازش کردم تا بالاخره صدای نفسای منظمش خبر از خواب عمیقش داد. خودم هم خسته بودم و خوابم میومد. به اجبار گوشه لحاف عباس تو خودم جمع شدم و خیلی زود خوابم برد. صبح با صدای باز شدن در زیر زمین چشم باز کردم. سریع از جا بلند شدم و نشستم. کل بدنم کوفته بود و سرم به شدت درد میکرد. شب بعدی رو پشت سر گذاشته بودم. هم جام تنگ و خشک بود، هم ترس نزدیک شدن سوسکوماری که عباس میگفت باعث شده بود خواب راحتی نداشته باشم. ربابه بود. وقتی دیده بود کلید زیر زمین نیست، اومده بود ببینه کی درو باز کرده. با دیدن من پوزخندی زد. الحق که احمقی. ننه باباش دلشون واسه این نمیسوزه. بعد تو شدی دایه مهربان تر از مادر. با نفرت نگاش کردم. هیچ کس تو اون خونه بویی از انسانیت نبرده بود. ربابه سری به نشونی افسوس تکون داد و آهسته گفت من اگه حرفی میزنم به خاطر خودت میگم دختر. اصلا اینا حال روز بچه‌شون واسهشون مهم نیست. اون وقت تو فکر نکن حالا چون خیلی به این پسر اهمیت میدادن اومدن به هر بهایی واسش زن گرفتن و نه. اینا دنبال یه آدم احمق و ساده بودن تا خیالشون بابت این پسر راحت بشه. میدونن دانیال و امید و دخترها محال بعدها حامی عباس بشن. واسه همینم تو رو واسش گرفتن که بدونن این پسر همیشه یکی رو داره که هواشو داشته باشه. با غصه به عباس نگاه کردم. اگه از روز اول زبیده خانم نقص بچه‌شو قبول می‌کرد و با همون نقص به همه نشونش میداد، هیچ مشکلی نداشتن. عباس ذاتاً بچه آرومی بود. اگه شلوغ کاری داشت به اقتضای حال و احوالش بود. اما زبیده خانم آرش میومد مردم به بچه‌ش بگن عقب افتاده یا شیرین عقل. بعد از اون ماجرا یه روز زبیده خانم با آقا حجت یه دسته گل بزرگ و یه جعبه شیرینی و یه سرویس طلای قشنگ واسه الهه گرفتن و رفتن واسه دلجویی. زبیده خانم میگفت دانیال گفته یا الهه رو راضی میکنید یا دیگه رنگ منم نمیبینید. زبیده خانمم جونش بود و دانیال. واسه همین رفته بود واسه منت کشی و راضی کردن عروسش. البته که موفقم شد. میگفت نشستم سیر تا پیاز ماجرا رو برای مادر الهه گفتم. بعدم بهشون گفتم ما قصد پنهون کاری نداشتیم. چون به هر حال الهه متوجه میشد دانیال برادر بزرگتر داره. اما خب دلیلی هم برای گفتن حقیقت نداشتیم.
ترجیح داده بودیم وقتی بچه‌ها عقد کردن ماجرا رو واسه الهه بگیم. بعدم خیال اونا رو راحت کرده بود که مشکل عباس مادرزادی نبوده و نیازی نیست بابت بچه آینده‌شون ترسی به دل داشته باشن. بعد از اینکه به قول خودش واسه دلجویی رفت و خانواده الهه رضایت دادن به وصلت، دوباره یه شب دیگه دعوتشون کرد. این بار اما به صرف شام. از صبح هم مدام تو آشپزخونه در رفت و آمد بود و به ربابه و ناهید دستور میداد تا بهترین غذاها رو درست کنن. 3 مدل خورش و چلو زعفرونی و پلو رو ربابه خانم درست کرده بود و 2 مدل کباب از بیرون سفارش داده بودن. انتظار داشتم حالا که خانواده الهه از وجود عباس با خبر شدن، زبیده خانم اجازه بده عباس و منم تو مهمونی باشیم. واسه همینم داشتم بین لباسام دنبال لباسی میگشتم تا برای مهمونی شب مناسب باشه. عباسو هم فرستاده بودم همومو، بهش گفته بودم اگه بچه خوبی باشه میتونیم تو مهمونی شب شرکت کنیم. راستش بعد از اتفاقات زیادی که افتاده بود دلم یه مهمونی و بودن تو جمع آدمای جدید میخواست. اصلا دلم میخواست این الهه رو ببینم اصلا چه شکلیه که دانیال برای رسیدن بهش اینقدر خودشو با آتیش میزنه. بعد از نهار بود و داشتم واسه خودم لباس انتخاب میکردم که در اتاق باز شد و زبیده خانم وارد اتاقم شد. با دیدن من که کوهی از لباس رو روی تخت انداخته بودم ابروی بالا انداخت و گفت خیر باشه پوری، خبریه؟ لبخند نصف نیمه‌ای زدم. واسه مهمونی امشبه. گفتم حالا که همه وضعیت عباس و زبیده خانم حرفمو قطع کرد. کی گفته میتونید بیاید تو مهمونی؟ میخوای عباس بیاد با رفتار یه بچگانش آبروی منو ببره؟ نمیگی دانیال عصبانی میشه دوباره؟ ما هنوز این خانواده رو درست درمون نمیشناسیم. نمیشه همین جلسه اول عباسو ببینن. بذار عقد کنم بعد. تازه همون بعدم نیازی نیست الهه زیاد عباسو ببینه. نمیخوام تو در و همسایه پخش بشه که ما همچین پسری داریم. حرفشو زد و با بیرحمی تموم تنهام گذاشت. با غصه به کوه لباسی که روی تخت ریخته بود نگاه کردم. واقعا نمیفهمیدم چرا زبیده خانم اینقدر اصرار داشت که عباسو از همه مخفی کنه. اصلا مگه عیب عباس تقصیر خودش بود یا تو بلایی که سرش اومده بود مقصر بود؟ والا اگه کسی هم مقصر بود مادرش بود که حسابی نتونسته بود ازش مراقبت کنه. با ناراحتی کل لباسا رو جمع کردم و ریختم تو کمد. چند دقیقه بعد عباس سرخوش اومد تو اتاق و با هیجان گفت پوری، من رفتم همون. لباس چی بپوشم؟ آهی کشیدم و نگاش کردم. چقدر ذوق داشت واسه مهمونی امشب. من احمقو بگو که ندونسته بهش قول کباب و شیرینی و آجیل داده بودم. به سختی عباسو قانع کردم که مهمونی در کار نیست. هر چند وقتی شنید حسابی کفری شد و 2 تا لگد نثارم کرد. بعدم به قهر رفت تو اتاقش و در و جوری به هم کوبید که 1 متر از جام پریدم. منم وقتی دیدم عباس تو اتاقشه و صدایی ازش نمیاد و مهمونا هم اومدن، یواشکی از چند پله پایین رفتم و سرکی به سالن کشیدم. صدای خنده و حرف زدن میومد. زبیده خانم مدام قربون صدقه الهه میرفت. دختری که به سختی تونسته بودم یه نظر ببینمش. قشنگ بود. اونقدر قشنگ بود که حتی چشم منو به خودش خیره کرده بود. قد بلند با کمری باریک و موهای بلند و خرمایی رنگ که تا زیر کمرش میومد. صورتش گرد بود و چشمای درشت روشنی داشت و صدای به شدت دخترونه و قشنگ. چند دقیقه روی پله ها نشستم و بعدم از سر بی‌حوصلگی برگشتم بالا. مراسم اون شب به خوبی برگزار شد و تاریخ عقد رو برای 1 هفته دیگه تعیین کردن. قرار شد یه عقد محضری و مختصر بگیرن و بعد از تموم شدن درس الهه که 1 سال دیگه طول می‌کشید مراسم عروسی رو برگزار کنن. کل اون 1 هفته زبیده خانم و دخترها در حال خرید بودن و من عین غریبه‌ای حتی حق شرکت و مراسم محضری رو هم نداشتم. به شدت دلم گرفته بود و احساس بی‌کسی می‌کردم. فصل امتحاناتم تموم شده بود و علنا اون سالو از دست داده بودم و بابتش به شدت پشیمون بودم. مدام به خودم میگفتم اصلا برای کی داری همچین فداکاری میکنی؟ چرا به خاطر آدمایی که اصلا قدر تو نمیدونن آینده خودتو تباه کردی؟ یادم یکی از روزایی که زبیده خانم و دخترها واسه خرید رفته بودم بیرون و من از سر بی‌حوصلگی داشتم به بازی عباس نگاه میکردم، در خونه زده شد. طولی نکشید که ربابه با عجله از پله ها بالا اومد و گفت پوری، یه دختر دم در کارت داره. با تعجب گفتم با من کار داره؟ کی بود؟ نمیدونم. گفت دوست پوری خانومم. تو کی فرصت کردی دوست پیدا کنی؟ اصلا تو کجا رفتی که بخوای دوست پیدا کنی؟ بهشم گفتم پوری دوستی نداره.
اما گفت من دوست مدرسه‌شم. تو همش یه روز رفتی مدرسه دختر. ربابه داشت غرغر میکرد که دیگه معطل نکردم و با کنجکاوی رفتم پایین. در حیاطو که باز کردم چشمم به دختر جوونی که تقریباً 17-18 ساله بود افتاد. با اینکه مطمئن بودم جایی ندیدمش، اما چهرش واسم آشنا بود. وقتی لبخند زد و گونه‌ش شال افتاد، یهو یاد محمد افتادم. آره، شبیه اون بود. دستشو به سمتم دراز کرد. لبخندی به روم زد و با محبت گفت: من سارام و شما باید پوری باشید. درسته؟ گیج و من گفتم: من شما رو نمیشناسم. دست سردم و گرفت و اشاره‌ای به ماشین پشت سرش کرد. منو شاید نشناسی، اما برادرمو حتما میشناسی. گردن کشیدم و نگاه کردم و تازه اونجا بود که محمد رو پشت فرمون دیدم. تمام تنم یهو یخ کرد و با اضطراب گفتم: چرا اومدید اینجا؟ اگه داداشم بفهمه خیلی بد میشه واسم. تو رو خدا برید از اینجا. سارا با محبت گفت: نه ترس جونم، نگران چی هستی؟ من به خدمتکارتونم گفتم دوست تو هم میتونی همین حرفو بزنی. دیگه واسه دیدن دوستت که نباید جواب پس بدی. چطور بهش میگفتم من تو اون شهر هیچ دوستی ندارم؟ چطور میگفتم من فقط یه روز رفتم مدرسه؟ واسه همین کلافه گفتم: خب از من چی میخواید؟ من با اصرار محمد اومدم اینجا. قربون داداشم برم، یه مدت شب و روز نداره. اونقدر باهاش حرف زدم تا تونستم زیر زبونشو بکشم و بفهمم خانداداشم دلش رفته واسه یه دختر گیسگلابتون که اسم و چهره شبیه دخترای قجریه. دل خانداداشم و بردی خانم. حالا میگه ازت چی میخواین؟ اگه من همون پوری بودم که به محمد معرفی کرده بودم، قطعا باید اون لحظه از خوشی لبخند به لبم میومد. شنیدن این حرفا شاید نهایت آرزوی اون پوری ساختگی بود. اما من شوهر داشتم. عباس حتی اگه عقل درستی هم نداشت، به هر حال شوهر من بود. قدمی به عقب برداشتم و با غصه گفتم: خواهش میکنم از اینجا برید. واسه من دردسر درست نکنید. سارا اما با اصرار گفت: باور کن داداش، من آدم بدی نیست. الانم چیزی ازت نمیخواد. فقط میخواد بیشتر باهات آشنا شه. چند تا وعده ساده توی پارک یا هر جا که تو بخوای. اصلا اگه راضی باشی زودی میایم خواستگاری. وحشت زده گفتم: نه هرگز همچین کاری نکنید. سارا با تعجب گفت: وا، چرا انقدر جبهه میگیری؟ شاید نکنه نامزد داری؟ اشک توی چشمام جمع شد و خیره شدم به محمدی که داشت با دقت نگامون میکرد. اگه میگفتم شوهر دارم، باید مردی رو که توی نگاه قلبم رو به لرزه انداخته بود و واسه همیشه از دست میدادم. ولی آخه من که شوهری نداشتم. عباس فقط یه اسم بود و یه سایه. تهشم فقط ماهی یه بار منو واسه همخوابی میخواست. وگرنه اونقدر تو دنیای خودش غرق بود که اصلا نمیدونست شوهر بودن یعنی چی، زن بودن یعنی چی. سرپوش گذاشتم رو وجدانم و با صدای لرزونی گفتم: نامزد ندارم، اما من خانواده‌ام نشون کرده یه پسری که علاقه‌ای بهش ندارم. خودم هم نفهمیدم این دروغ شاخدار رو چطور به زبون آوردم. انگار یکی جای من حرف میزد. انگار وقتی محمدو میدیدم از خود بی خود میشدم. سارا با ناراحتی گفت: این رسمای مزخرف هنوز از بین نرفته. حالا نشون کرده یکی هستی. اولین دروغو گفته بودم و حالا مجبور بودم صدها دروغ دیگه بگم. ننه همیشه میگفت دروغ نگید، که هر دروغ 1000 تا دروغ پشتش میاره. راست میگفت. خودمو جمع جور کردم و گفتم: پسرمون، اما من دوستش ندارم. نگاه به سر و وضع ما نکنید. خانواده‌ام خیلی سنتی‌ان. اگه بفهمن زندم نمیذارن. سارا با غصه گفت: خیلی خوب. پس من دیگه مزاحمت نمیشم. بوسه‌ای به گونه سردم زد و خداحافظی کرد و رفت. من اما انگار پاهم قفل شده بود و نمیتونستم از سر جام تکون بخورم. سارا سوار ماشین شد و اشاره‌ای به برادرش کرد تا حرکت کنه. محمد نگاه خیرش رو ازم گرفت و سری برام تکون داد و ماشین رو به حرکت در آورد. با غصه در حیاطو بستم و پشت در نشستم و زدم زیر گریه. نباید دروغ میگفتم. از همون روز اول باید همه چیزو بهش میگفتم تا کار به اینجا کشیده نشه. ولی من از کجا میدونستم محمد ممکنه از من خوشش بیاد و پاپیچم بشه و آدم بفرسته در خونه. من فکر میکردم ماجرا تو همون دیدار اول تموم میشه و اون منو فراموش میکنه
و منم به مرور زمان اونو. با غصه برگشتم داخل. ربابه با دیدنم با کنجکاوی گفت: چی شد؟ کی بود؟ میشناختیش؟ واقعا دوستت بود؟ کی باهاش دوست شدی؟ سمسمه کردم. یکی دو باری که رفته بودم قدم بزنم تو پارک نزدیک خونه دیده بودمش. چون یه مدت بیرون نرفته بودم نگرانم شده بود، اومده بود سراغمو بگیره. وا، پس چرا به من دروغ گفت؟ دوست مدرسته. بی جواب گذاشتمش و با قدمای سست رفتم بالا. چشمم که به عباس افتاد که روی زمین به شکم خوابیده بود و پاهاشو داده بود بالا و داشت نقاشی میکشید، حس کردم چقدر از همه بیزارم. از فروزان و عمه سوری، از زبید خانم و آقا حجت، از دانیال، از عباس، از هر کسی که باعث شده بود تو اون سن کم وارد همچین زندگی بشم. حتی از آقا. مراسم عقد الهه و دانیال اول قرار بود تو محضر برگزار بشه، اما با اصرار الهه قرار شد مراسم تو خونه پدری الهه گرفته بشه. از حرفای مینا و سیما فهمیده بودم الهه یه خواهر و برادر بزرگتر از خودش داره. برادرش پزشک عمومی و خودش دانشجوی پرستاری. خواهرش هم دندون پزشک بود. مینا دل خوشی ازش نداشت. میگفت دختر مدام پوز دکتر بودن خواهر برادرش رو به ما میده. باز خوب خودش نتونسته پزشکی قبول شه، وگرنه ادعاش تا آسمون میرفت. اما زبید خانم مدام از کمالات عروسش میگفت. از اینکه درس خونده است و در حد دانیاله. از قشنگیش و خانواده سرشناسش. هر حرفی که میزدم ما انگار منو آتیش میزدن. چون من نه این الهه قشنگ بودم، نه درس خونده، نه حتی خانواده باسواد و به قول زبید خانم با کمالاتی داشتم. همش تو سرم جنگ بود. با خودم میگفتم حالا که تو همچین زندگی با همچین مردی گیر افتادم، چرا دل به دل محمد ندم؟ اصلا چرا اینقدر خودم رو وقف مردی کنم که هیچی از محبت کردنای من نمیفهمه؟ چرا تو این شرایط به فکر خودم و پیشرفت خودم نباشم؟ چرا درس نخونم تا فردا روز اگه خواستم از اون زندگی بیرون برم واسه خودم سواد نداشته باشم؟ اونقدر با خودم در جنگ بودم که دیگه فکر کردم به محمد و رویای زندگی کردم با اون اصلا واسم سخت نبود. اصلا یه جورایی تو ذهنم داشتم دنبال راهی برای خلاصی از دست عباس میگشتم. حتی گاهی افکار بچگانه‌ای به سرم میزد که زندگی ما از خانواده عباس سوا کنم و بعدم دور از چشم خانواده‌اش طلاق بگیرم و برم دنبال دلم. اما خب همه چیز در حد خیال و رویا بود و خودمم خوب میدونستم به این راحتی‌ها نمیتونم راهمو از این خانواده جدا کنم. یعنی اصلاً من پشتیبانی تو زندگیم نداشتم. فقط یه ننه بود که اونم بیچاره بیشتر از این از دستش بر نمی اومد. همونطور که حدس می‌زدم ما اجازه شرکت تو مراسم عقد دانیالو هم نداشتیم. جلوی چشمای پر حسرت من، زبید خانم و دختراش رفتن آرایشگاه و با لباسای مجلل آرایش غلیظ برگشتن خونه. و بعد از برداشتن هدیه‌هاشون که هر کدوم یه تیکه طلای سنگین بود، راهی خونه پدری الهه شدن. کل مدتی که اونا تو مراسم بودن، من با غصه یه گوشه کس کرده بودم. آخرش دیدم اینجوری نمیشه. از طرفی دلم داشت میترکید و نمیتونستم تو اون خونه تنها بمونم. از طرف دیگه دلتنگ و دلنگران توران بودم. واسه همین دلو به دریا زدم و به دروغ به ربابه گفتم که با زبید خانم حرف زدم و قرار شده ماشینی کرایه کنم و برم خونه توران. اونم زیاد پاپیچم نشد و فقط تاکید کرد تا عباس از خواب عصرش بیدار نشده برگردم خونه. بعدم ماشینی واسم گرفت و منم آدرس خونه تورانو که از آقا حجت گرفته بودم بهش دادم و راهی خونه‌اش شدم. میدونستم اون ساعت از روز شوهرش دیگه خونه نیست. از راننده خواستم تو مسیر جلوی یه مغازه نگه داره. پیاده شدم و کمی خوراکی واسه توران خریدم و رفتم خونه‌شون. با خودم گفتم درسته از دستش ناراحتم، اما تهشون خواهرمه. از طرفی هم آبستنه و دلم نمی اومد تنها بمونه. توران منو که دید اولش حسابی رو ترش کرد و قهر بود. خوراکی‌ها رو گوشه اتاقش گذاشتم و اونقدر منتشو کشیدم تا بالاخره لبخند به لبش اومد و دلخوریش برطرف شد. نگاهی به سر و وضع خونش انداختم و گفتم نمیخواید از اینجا بلند شید؟ چند وقت دیگه بچه‌ت به دنیا میاد. نمیشه که تو همچین اتاقی بچه بزرگ کرد. آهی کشید و هیچی نگفت. کمی بهش نزدیک شدم. طوری شده توران؟ چرا گرفته ای؟ یه دفعه زد زیر گریه و گفت دلم لک زده واسه خونه، واسه ننه و غرغر کردناش، واسه آقامو نبودناش، واسه دعواهای همیشگیمون. با بغض بغلش کردم. توران چسبید بهم و حقیق کنان گفت مجید نامرد حتی مراعات حاملگیم رو هم نمی‌کنه. 2 روز پیش سر این که بهش گفتم هوس انار کردم یه جوری زد تو دهنم که دهنم پر از خون شد.
از زمین و زمان شاکیه. میگه چرا آقا حجت به من شغل نگهبانی داده؟ چرا یه کار پشت میز نشینی نداده بهم؟ قره کم بودن حقوقش و سخت بودن کارشو به من بدبخت میزنه. مدام تحقیرم میکنه پوری. میگه اگه دختر درستی بودی تو دوران عقد وانه میدادی که اول زندگی خرج یه بچه هم به خرجمون اضافه بشه. روزی 1000 بار میگه برو این بچه رو بنداز. گاهی اونقدر بیشرم میشه که میگه اصلا از کجا معلوم این بچه از من باشه. به خدا دیگه خسته شدم پوری. ننه و آقا جونم انگار نه انگار دختر شوهر دادن. نکردن یه بار بیان ببینن من بدبخت چطور دارم اینجا زندگی میکنم. مجیدم فهمیده کسی رو ندارم دور برداشته. با غصه نگاش کردم. باورم نمیشد اون مجید به ظاهر عاشق بیشه همچین بلایی سر توران آورده باشه. توران میونه گریه هاش گفت والا خوش به حال تو که شوهرت اگه عقلش کمه لااقل دست رود بلند نمیکنه. واسه 2000 پول 1000 جور خفتت نمیده. به خدا اگه آبستن نبودم ولش میکردم برمیگشتم ده. هر کیم هر چی میخواست بگه اصلا دیگه واسم مهم نبود. اما این بچه شده یه زنجیر که بسته شده به دست و پام. دل انداختنشم ندارم. تازه دیگه نمیشم این کارو کرد. توران که سر درد و دلش باز شد منم اونقدر حرف تو دلم بود که داشتم میترکیدم. واسه همینم یواش یواش منم زبون باز کردم و همه چی رو واسه توران گفتم. از نگاه ناپاک دانیال تا عباسی که کلاً توی عالم دیگه بود و هیچی نمیفهمید. از مردی که توی نگاه دل باختش شده بودم و هیاهویی که تو سرم به پا بود. حرفم که تموم شد توران حق به جانب گفت والا حق داری. به قول خودت زندگی که همش پول خونه خوب نمیشه. همین منو ببین وضع زندگیمو که میبینی. اما به خدا یه بار مجید یه لبخند به هم بزنه یه بوسه‌ای به سرم بزنه انگار رو ابرام. اصلا یه ذره که به هم محبت میکنه دیگه واسه مهم نیست دارم توی اتاق 9 متری کنارش زندگی میکنم. میگم عیب نداره توران. این روزا هم میگذره. مجیدم جوونه کار میکنه خونه بهتر واسم فراهم میکنه. اما وقتی 2 روز با هم حرف نزنه ها انگار دنیا واسم تیره و تار شده. تو هم که وضعیتت معلومه. شوهرت که اصلا چیزی حالیش نیست. اون وقت تو چرا باید پاسوز بشی؟ جوونی، قشنگی. حالا 4 بارم با این پسر برو و بیا. مگه چی میشه؟ لب گزیدم و با ترس گفتم واقعا؟ یعنی اگه دوباره 100 راهم شد نه بهش نگم؟ توران سری گفت به خدا که خری پوری. 1000 جور دروغ بهت گفتن تهش هم نخونه اینجا رو به نامت زدن. نه اصلا معلومه زمین تو ده خودشون ارزش داشته باشه یا نه. مفت و مجانی یه نوکر ساده و احمق گرفتن واسه پسر شیرین عقلشون. هر وقتم بخواد باید به آقا سرویس بدی. حالا 2 بار رفت و آمده تو با اون پسر میشه گناه کبیره؟ به خدا که بهترین موقعیت رو داری. سرخرم که نداری. لذت ببر از زندگیت. چیه؟ عین من خوبه که خودم و اسیر یه مرد زبون نفهم کردم که حتی وقتی میگم آبستنم بازم درکی از حال و روزم نداره. حس میکردم سر یه دوراهی ایستادم که وحشتناکترین دوراهی زندگیمه. حتی سخت‌تر از اون زمانی که بین طلاق گرفتن و زندگی کردم با عباس مونده بودم. به قول ننه راهنمام یکی بود از خودم نادونتر و کم عقل‌تر. توران اونقدر گفت تا تهش به این نتیجه رسیدم که اصلا توران راست میگه. مگه من چه گناهی کردم که تو بچگی اسیر همچین زندگی بشم؟ توران میگفت اصلا فکر کردی به آینده؟ به وقتی که قرار باشه از این مرد یه بچه بیاری؟ چطور میتونی این مرد رو به عنوان بابای بچت معرفی کنی؟ فکر کردی به زمانی که زبیده خانم و آقا حجت و حمایت مالیشون نباشه اون وقت چطور میتونی حریف عباس بشی؟ چطور میتونی تا ابد با همچین مرد شیرین عقلی زندگی کنی؟ دیگه نه چیزی از عشق و دوست داشتن میفهمی نه چیزی از زندگی و جوونیت. تا بعد از ظهر پیش توران موندم. بعدم تنها بودن عباس و بهونه‌گیریشو بهونه کردم و خواستم برگردم خونه. توران اما تا دم در مدام تو گوشم میخون که با محمد 1-2 باری برم و بیام ببینم اصلا این مرد کیه و چی کار است. اگه دیدم سرش به تنش میارزه و میشه روش حساب کرد هر جور شده طلاقمو از عباس بگیرم و یه زندگی درست و حسابی واسه خودم درست کنم. دم در که رسیدم در رو باز کردم. اما یهو چشمم افتاد به دوستای عزیز و مهربونم. یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.